عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت دوستان بسیار عزیز و ارجمند و خداوند رو سپاسگزار هستم که این فرصت در اختیار ما همچنان هست در خدمت دوستان و ادب دوستان باشیم و با همدیگه اشعار شاعران به اصطلاح عالی قدر ایران، چند تا از شاعران عالی قدر ایران رو مثل سعدی و حافظ و مولانا رو مورد بررسی و به سلام دقت قرار بدیم و انشالله که اون مفاهیم مورد نیاز رو ازش استنباط کنیم و بتونیم در زندگیمون استفاده بکنیم. ما طبق روال قبلی خودمون ابتداعا باز از سعدی شروع میکنیم، از غزل 146 تا 150 رو با هم دیگه آغاز خواهیم کرد. ببینم که اگر من بتونم اینجا اون چیز رو به دست به اصلا پیدا بکنم، اون اسکرین مورد نظر رو بتونم پیدا بکنم، وارد قصه میشیم و شروع میکنیم با هم دیگه کار کردن. بله، بله دقیقا درسته، غزل 146 از دیوان سعدی می‌فرماید که ای جان خردمندان، گوی خم چوگانت بیرون نرود، گویی گفتاد به میدانت. ای جان خردمندان، گوی خم چوگانت بیرون نرود، گویی کفتاد به میدانت. روز همه سر بر کرد از کوه و شب ما را، سر بر نکند خورشید الا ز گریبانت. جان در تن مشتاقان از ذوق به رقص آید، چون باد به جنباند شاقی ز گلستانت. دیوار سرایت را نقاش نمی باید، تو زینت ایوانی نه صورت ایوانت. هرچند نمی سوزد بر من دل سنگینت، گویی دل من سنگیست در چاک زنخدانت. جان باختن آسان است اندر نظرت، لیکن این لاشه نمی بینم شایسته قربانت. با داغ تو رنجوری به کز نظرت دوری، پیش قدمت مردن خوشتر که به هجرانت. ای بادیه هجران، تا عشق حرم باشد عشاق نیندیشند از خار مغیلانت. دیگر نتوانستم از فتنه حذر کردم، زانگه که در افتادم با قامت فتانت. شاید که در این دنیا مرگش نبود هرگز، سعدی که تو جان دادی بل دوستر از جانت. شاید که در این دنیا مرگش نبود هرگز، سعدی که تو جان دارد بل دوستر از جانت. بسیار چو ذوالقرنین آفاق بگردیده است، این تشنه که می میرد بر چشمه حیوانت. خب می بینیم که در این به اصطلاح وادی چند تا مطلب بسیار بسیار جالب وجود داره که باید مورد توجه قرار بگیره. اولا که میبینیم تو این غزل سعدی به عنوان اول شخص داره صحبت میکنه، بس دوم شخص که مخاطب سعدی هستش در واقع اون معشوق سعدی هست. پس برابر این گفتمان بین سعدی و معشوقش داره صورت میگیره و ضمناً هم قضیه از این قرار هستش که ما به عنوان سوم شخص فقط ناظر و شنونده قصه هستیم. از اینجا هم شروع میکنه، خطاب به معشوق میگه ای جان خردمندان، گوی خم چوگانت بیرون نرود، گویی کفتاد به میدانت.
خیلی جالبه که جان خردمندان رو مانند گوی در نظر میگیره که در خم چوگانبازی معشوق قرار گرفته و با جان خردمندان هر کار که دلش میخواد انجام میده، شوت میکنه به این سمت، شوت میکنه به اون سمت. و ضمناً جالبه که میگه که در این میدان زندگی هر کسی که سرش در این به اصطلاح میدان چوگان بازی تا قرار میگیره، از این میدان بیرون هم نمیتونه بره. برابر این اون کسی که گرفتار این ماجرا میشه همچنان در این میدان باقی است و تو هم با چوگان عشق خودت این گوی سر خردمندان رو به این سو آن سو پرتاب میکنی. روز همه سر برکن از کوه و شب ما را، سر بر نکند خورشید الا ز گریبانت. تشبیهی که در اینجا به کار برده شده فوق العاده زیبا است. اولا که میگه که روز همه با طلوع خورشید از پشت کوه آغاز میشه، واقعیتی دیگه. اون به خصوص حالا اگر منطقه کوهستانی باشه معمولا از پشت کوه میاد بیرون خورشید، اگر هم که منطقه دشت باشه از تو افق میاد، و یا اگر تو دریا هم باشه از وسط دریا بالاخره خورشید میاد. و جالب میگه شب همه با طلوع خورشیده، اما شب من یا شب ما که ما عاشقان هستیم فقط از گریبان توست که بیرون میاد. تشبیه که میکنه کسی که خوابیده است سرش پایینه و سرش بلند که میکنه، این روی خورشید گونه به صلاح اون معشوق گویا که انگار خورشید رو چکار کرده، طلوع کرده و شب این جناب سعدی رو به روز تبدیل کرده. فوق العاده تصویرسازی زیباست در به اصطلاح بیان حالت تاریکی و روشنایی و تمثیل چهره معشوق بخوشید. فوق العاده زیبا. میگه جان در تن مشتاقان از ذوق به رقص آمد، یا جان در تن مشتاقان از ذوق به رقص آید، چون باد به جنباند شاخی ز گلستان. میگه وقتی که باد شاخی از گلستان وجودت رو به حرکت در می آورد، اون موقع میبینیم که جان مشتاقان تو از ذوق چی میشه؟ به رقص در میاد. یعنی درست مانند جنبانیدن به اصطلاح شاخه های گل در بوستان و در گلستان، به اصطلاح مشتاقان تو هم با دیدن تو، با وزیدن تو، با دیدن تو به رقص می آید. دیوار سرایت را نقاش نمی باید، تو زینت ایوان نه صورت ایوان. می دونید خیلی جالبه، یکی یه جا مولانا میگه، ظاهرا میگه که آن دار که از اون گشت، بله آن دار که از اون گشت سر، نه سر دار بلند. آره ولی میخوام ببینم شعرش چی بود. مال حافظ بود. بله مال میگه آن کو که از اون گشت سر دار بلند، جرمش آن بود که اسرار هویدا میکرد. درست میگم نه؟ نه چیزی دیگه. جرمش آن بود که اسرار، که اشاره به حلاج میکنه. همه میگن که سر طرف رفت در بلندی دار قرار گرفت. این عکسشو میگه. خیلی ممنونم که کمک کردی. اون این عکسشو میگه که کسی که سر دار بلند شد به خاطر آن که سر او بر روی دار رفت. یعنی دار سر بلند شد. اینجا این همین حرف رو داره میزنه. میگه که تو خودت زینت ایوان هستی، فقط که تو خودت زیبایی ایوان هستی، نه اینکه دیوار ایوان زیبا باشد و تو در آن قرار بگیری. یعنی میخواد بگه زیبایی ایوان، زیبایی اون منزل به آن است که تو در اون هستی. اصلا نیاز نیست که اون منزل زیبا باشد یا نباشد. این هم میگه دیوار سرایت را نقاش نمیباید. میگه نیازی نیست که به سلام کسی بیاد زیبایی مثلا چه میدونم نقاشی بکنه بر روی دیوار سرایتون.
تو خود زیبایی هستیش که زیبایی هست که در داخل اون ایوان هستی و خودش باعث میشه که اون ایوان با اون ساختمان با اون سرا زیبا بشه. وجود خود هرچند نمی سوزد بر من دل سنگینت، گویی دل من سنگیست در چاه زنخدانت. چقدر این قشنگ بگه دل سنگین تو، یعنی دل بیرحم تو، منظورش اینه دیگه، بر من نمی سوزه. به حال روز ما که نمی سوزه، ما در شوق و شور و اینا داریم می سوزیم، تو هم این خیالت نیست. گویا که دل من مانند سنگیست که در چاه زنخدان تو افتاده. این چاه زنخدان که گفته این به اصطلاح چالیست که در روی چانه معشوق مثلا قرار داره. میگه که تو اینقدر زیبا هستی، این چاله زنخدان تو زیباست که دل من در قعر اون چاله زنخدان تو افتاده، توجه اساسا بهش نداری. جان باختن آسان است اندر نظرت، لیکن این لاشه نمی بینم شایسته قربان. من به راحتی حاضرم جان بدم برای تو، خودم فدای تو بکنم، اما چه حاصل که این بدن بی جان من، این جان بی ارزش من اصلا ارزش قربانی کردن برای تو رو نداره. با داغ تو رنجوری به که از نظرت دوری، پیش قدمت مردن خوشتر که به هجرانت. چقدر جالب میگه با داغ تو رنجوری به که از نظرت دوری. میگه داغ تو اگر همراه ما باشه و ما در این به اصطلاح داغ داشتن داغ تو بر دلمون رنج بکشیم، خیلی بهتر از اینه که اساساً از تو در هجران باشیم، اساساً به تو نزدیک نباشیم. پیش قدمت مردن بهتر یا خوشتر که به هجران. میشه بهتره من بمیرم ولی در حضور تو باشم تا اینکه زنده باشم ولی دور از تو باشم. همه این جمله فقط میخواد بگی که آقا هجران تو حتی از مرگ برای من چیه؟ سخت‌تر است. هجران دوری. ای خدا این وصل را هجران مکن، سرخوشان عشق را گریان مکن. نیست در عالم ز هجران سخت‌تر، هرچه خواهی کن ولی به اصطلاح این را مکن یا هجران. بلهار هجران و دوری برای عاشق از همین چیز سخته. بعد میگه که ای بادیه هجران تا عشق حرم باشد، عشاق نیندیشند از خار مغیلان. ای بادیه هجران تا عشق حرم باشد، عشاق نیندیشند از خار مغیلان. خار مغیلان میدونید که یه خاری هستش که در صحراها رشد میکنه، خیلی هم سفت سفته، چون در محیطهای خشکم رشد میکنه، خیلی هم چوب محکمی داره و خارش هم بسیار بسیار سخت و خشنه، هیچ حیوانی هم نمیتونه بخوره الا که شتر، اونم در شرایط خاصی اگه بخوره، یعنی از گرسنگی بخوره، وگرنه اصلا چیز جذابی هم نیست حتی برای شتر. اما نکته اینه، تمثیل رو ببینید چقدر زیباست. میگه ای بادیه هجران، بادیه یعنی صحرا، هجران یعنی دوری. ببین بالا میگفتش که هجران خیلی کار سختیه دیگه، نه؟ گفت هجران از مردن هم سخته. بعد الان اینجا میگه ای بادی هجران تا عشق حرم باشد، عشاق نیندیشند از خار مغیلان. برگشته میگه که ببین ای بیابان هجران، اگر هدف ما رسیدن به حرم عشق باشد، عشاق از خارهای تو هرگز نمیترسه. از خارهای کی؟ از خارهای بیابان هجران هرگز نمیترسه. پس برابری میگه اگر امید وصال وجود داشته باشه، حتی بیابان هجران رو هم ما میتونیم چیکار کنیم؟ تحمل کنیم، ولو که خار مغیلان در اون وجود داشته باشه که اگر بره تو پای کسی دیگه بیچاره است. خب دیگر نتوانستم از فتنه حذر کردن، زانگه که در افتادم
با قامت فتانت. دیگه از وقتی که من درگیر قامت فتنه انگیز تو شده هم دیگر هرگز نتونستم که از فتنه دوری کنم. یعنی از وقتی تو رو دیدم و عاشق تو شدم دیگه گرفتار شدم و همچنان در این گرفتاری باقی موندم و نتونستم خودم رو از گرفتاری عشق تو جدا کنم. شاید که در این دنیا مرگش نبود هرگز، سعدی که تو جان دارد بل دوستر از جان. میگه که این مسئله نیست، شایسته است که سعدی در این دنیا هرگز به مرگ نرسد. میگه شاید که در این دنیا مرگش نبود هرگز، میگه شایسته است که سعدی در این دنیا هرگز نمیرد، سعدی که تو جان دارد بل دوستر از جان. میگه که سعدی چون عاشق توست و تو رو بیشتر از جان خود دوست دارد، چی است؟ شایسته است که هرگز در این دنیا نمیرد، که تو هم نمورده. میگه که شاید که در این دنیا مرگش نبود هرگز، سعدی که تو جان دارد بر دوستر از جانت. هرگز نمیرد آن که دلش زنده شد به عشق، ثبت است بر جریده عالم دوام. میگه سعدی که به اصطلاح معروف شد به عشق تو، هرگز دیگه تو این دنیا نخواهد بود، که واقعا هم میبینید که نمورده. بسیار چو ذوالقرنین آفاق بگردیده است، این تشنه که میمیرد بر چشمه حیوانت. میگه که این مثل خودش داره میگه دیگه، میگه که منم مثل ذوالقرنین بسیار جهان را گشت. آخه بعضی ها میگن ذوالقرنین جناب کوروشه، بعضی ها میگن که ذوالقرنین همون اسکندره. حالا هر کی که هست فرقی نمی کنه، هر کی که از جهان رو بسیار چرخیده است. میگه که بسیار چو ذوالقرنین آفاق بگردیده است، بسیاری از آدم ها یا مثل سعدی دنیا رو گشتن، این تشنه که میمیرد بر چشمه حیوان. میگه اون کسی که بر چشمه حیوان تو، چشمه حیوان وادی عشق و مثلا لقای رسیدن به خداوند. میگه کسانی که در این به اصطلاح مسیر در حرکت به سوی تو، حتی اگر بمیرند و اون چشمه حیوان ظاهری رو هم درک نکنند، اما در جهان به عنوان عاشقان تو نامشون و خاطرشون و سخنشون و کلامشون همچنان باقی خواهد ماند. این از غزل 146. اما بریم سر غزل بعدی ببینم که کدام غزل است. خب میام که غزل 147 میگه جان و تنم ای دوست فدای تن و جانت. یک بار دیگه، جان و تنم ای دوست فدای تن و جانت، مویی نفروشم به همه ملک جهانت. شیرین تر از این لب نشنیدم که سخن گفت، تو خود شکری یا عسل است آب دهانت. یک روز عنایت کن و تیری به من انداز، باشد که تفرج بکنم دست و کمانت. گر راه بگردانی و گر روی بپوشی، من می نگرم گوشه چشم نگرانت. و سرب نباشد رخ چون ماه منیرت، بر ماه نباشد قد چون سرو روانت. آخر چه بلایی تو که در وصف نیایی، بسیار بگفتیم و نکردی بیانت. هر کس که ملامت کند از عشق تو ما را، معذور بدارند چو بینند عیانت. حیف است چنین روی نگاری که بپوشی، سودی به مساکین رسد آخر چه زیانت. بازآی که در دیده بمانده است خیالت، بنشین که به خاطر بگرفته است نشانت. بسیار نباشد دلی از دست بدادن، از جان رمقی دارم هم برخی جانت.
دشنام کرم کردی و گفتی و شنیدم، خرم تن سعدی که برآمد به زبانت. به به، چقدر شعر قشنگیه انصافا. ببینیم چی میگه. دو مرتبه باز ببینید، اول شخص سعدیه، دوم شخص کیه؟ معشوق سعدی. این خیلی جالبه. جان و تنم ای دوست فدای تن و جانت، مویی نفروشم به همه ملک جهانت. خب این که خیلی جالبه، قیمت گذاری داره میکنه دیگه، معشوق خودش رو قیمت گذاری میکنه، میگه جان و تنم که فدای تن و جانت، من که در مقابل تو صفرم، هیچ، اما یه موی تو رو هم به همه ملک جهان حاضر نیستم که بفروشم. ببینید این معشوق باید خیلی گرانبها باشه و خیلی ارزشمند باشه که یه نفر اینگونه به سلام حاضر باشه که جهان هستی رو فدای معشوق خودش بکنه. میگه شیرین تر از این لب نشنیدم که سخن گفت، تو خود شکری یا عسل از آب دهانت. میبینید میگه که من والا سخنی از شیرینی که از دهان تو بیرون میاد هرگز نشیدم توی عمرم. حالا نمیدونم تو خودت اساسا عسلی یا شکری یا آب دهانت مثلا عسله که از مثلا این دهان تو بیرون. یعنی چی؟ یعنی کلام تو فوق‌العاده چیه؟ شیرینه، جان بخش، لذت آفرینه و ارزشمند. یک روز عنایت کن و تیری به من انداز، باشد که تفرج بکنم دست و کمانه. حتی میگه که نمیخواد نگاه به من بکنی، حالا نگاه گران قیمت به ما ارزش قائل نیستی، اگر شده یه تیر به سوی ما بنداز، حتی این منظر من رو بکش. میدونید مزمورش میگه یه لطفی کن، یه روزی تیر به سوی من پرتاب کن تا من این توفیق رو داشته باشم که دست و کمان و تیر تو رو در وجود خودم چیکار کنم؟ احساس بکنم. یعنی حتی مرگ به دست تو هم چیه؟ شیرینه. و حتی تیر تو بر جان من هم چیه؟ شیرین می نشیند. اینقدر به اصطلاح عشق وادی گرانبهایی است. گر راه بگردانی و گر روی بپوشی، من می نگرم گوشه چشم نگرانت. میگه ببین چه مسیر رو تعوض کنی، داری میای منو ببینی مثلا مسیر رو تعوض کنی بری به سمت دیگه، و یا اینکه داری میای منو که ببینی روی خود رو بپوشونی که من نتونم ببینمت. میگه هر کار بکنی من با گوشه چشمی به تو نگاه میکنم، خواهی خودتو بپوشونی خواهی بخوای مسیر رو تعوض کنی دنبالت میفتم و بهت نگاه میکنم. منظور میخواد بگه من هرگز چشم از تو بر نمیدارم. میگه بر سر نباشد رخ چون ماه منیرت، بر ماه نباشد قد چون سرو روانت. این هم خیلی قشنگه. بر سر نباشد رخ چون ماه منیرت. اولا صورت به اصطلاح معشوق رو به ماه منیر، ماه نورانی، منیر این نورانی، میگه که من به اصطلاح بر سر نباشد رخ چون ماه منیرت. میگه به اصطلاح حتی سر قامت بلند رو میگه دیگه، میگه بر بالای سروم که قدت مثل سروه، ماه منیری وجود نداره به زیبایی روی تو. بله، بر ماه نباشد قدت چون سرو روانت. میگه این سرو و ماه رو به اصطلاح متجانس با هم بکار، میگه روی قد سر صورت ماهگونه ای تو وجود نداره و روی ماه هم قد به اصطلاح سرگونه ای تو وجود نداره. پس این تو مکمل زیبایی هستی، هم قدت مانند سرو هم چهرت مثل ماه. آخر چه بلایی که تو در وصل نیایی، بسیار بگفتیم و نکردیم بیانت. میگه تو چه جور به اصطلاح بلایی هستی، چه زیبارویی هستی، چه به اصطلاح معجونی هستی که نمیتونیم توصیفت کنیم، توصیف زیبایی تو رو نمیتونیم بیان کنیم. بسیار تلاش کردیم اما نتونستیم که به اصطلاح بگوییم که تو کی هستی و چی هستی و چه زیبایی داری، چه شیرینی داری و حضورت چقدر دلنشینه و دوری چقدر سخته. خب
هر کس که ملامت کند از عشق تو ما را معذول بدارند چو بینند عیانند. میگه بله عده ای هم ما رو مثلا ملامت میکنن، سرزنش میکنن، آقا ما چه خبر دیگه، چی میگی، حرف حساب چی، حالا ای تو هم یه معشوقی داری، هی اینجوری میگی، اینه میگه، اونه میگه، اونه میگه، این حرف آخه چیه. میگه بله اگر اونا مثل من بیان یه بار تو رو ببینن، این توفیق رو داشته باشن که یک بار چهره یست رو ببینن، اونا هم مثل ما عاشق میشن، دیگه ما رو ملامت نمی کنن چون خودشون هم گرفتار میشن. میگه حیف از چنین روی نگارین که بپوشی، سودی به بساگیر رسد آخر چه زیانه. میگه که والا این چهره زیبای رنگین تو، منظور یعنی جذاب بود، میگه این چهره زیبای جذاب تو حیفه که میپوشونش، حالا نهایتش اینه که سودی به ما میرسه، ما یه نگاهی میکنیم، ما یه لذتی وافری میبریم، ما هم آدمای مسکین در راه مانده هستیم دیگه، ولی به تو که ضرری نمیخوره، حالا نگاه کردن ما چیزی از ما کم نمیشه، فقط یه چه چهره ای به ما نشون بده که ما فقط این وسط یه به صلاح سودی ببریم. بازا که در دیده بمانده است خیالت، بنشین که به خاطر بگرفته است نشانت. یه که ببین برگرد بیا تو مردی پیشه، میدونی برای چی؟ برای که خیالت، یعنی یه بار که تو رو دیدیم، اون تصویری که در قلب و ذهن ما، تو اون پرده حساس قلب ما، این تصویری که به صلاح حک شده، این همچنان در ما باقی است. بنشین که به خاطر بگرفته است نشانه، و نشانه تو در خاطر و قلب و روح ما جایگزین شده. بنابراین ما همچنان در سوز و گداز هستیم و انتظار داریم که دو مرتبه تو را ببینیم. یعنی میخواد بگه که از این که از ما دور میشی فکر نکن که ما فراموش میکنیم و بعدم از خاطرمون میریم، نه، این حک شده، این حک، این زیبایی تو در قلب و جان ما حک شده و فراموش کردنی اساسا نیست. بسیار نباشد دلی از دست بدادم، از جان رمقی دارم و هم برخی جان. میگه که این که من دلی از دست بدم، بسیار نباشد دلی از دست بدادم، این که دلی از دست بدم، این خیلی خسارتی نیست، از جان رمقی دارم و آن هم برخی جانم. میگه ببین این که دلم رو از دست دادم و در وادی تو بیدل شدم، این که چیزی نیست، از جونم من فقط یه کوچولو باقی مونده، از این اون رمق آخرین جانم هم برخی جان تو، برخی تو، برخی یعنی پیشکش فدا. بعد میگه دشنام کرم کردی، این خیلی جالب، دشنام کرم کردی و گفتی یو شنیدم، خرم تن سعدی که برآمد به زبانت. این خیلی جالب، میگه ببین شما لطف کردی به ما فوش دادی، اینقدر که ما هی در مسیر تو نشستیم و هی اصرار کردیم و این حرفا برای اینکه توجهی به ما بکنی، بله آخرش هم که توجه کردی فوش ما دادی، دشنام کرم کردی و گفتی یو شنیدم، فوش دادی، ما هم به صلاح شنیدیم، خرم تن سعدی که برآمد به زبانت. خوش به حال من، یا خوش به حال تن من که اسم من اساسا بر زبان تو چی شد؟ جاری شد. همینقدر که فقط گفتی سعدی برو گم شو، همین این بهترین جایزه من، فقط اسم منو به زبون آوردی و دشنام هم بهم دادی، همین بس من کافیه و اینو من جایزه خودم در واقع در نظر میگیرم. عاشقم بر لطف و بر قهرش به جد، بل عجب من عاشق این هر دو زد. خب از خواهی میکنم من صدا میکنم خراب امروز به خاطر سر بخوردگیه که دارم. دلم نیامد که جلسه رو تعطیل کنم، از میام سراغ غزل 148 از سعدی. میبینی چقدر غزلهای قشنگی این سفر داره سعدی. خیلی دلم سوخته بود که
سریع به اصطلاح مورد کم لطفی قرار گرفته بود، کمتر مراجعه میکنن به غزلیات سعدی دوستان. امیدوارم که روحش از من شاد باشه. و میگه چونیست راه برون آمدن ز میداند، ضرورت است چکون احتمال چوگاند. به راستی که نخواهم بریدن از تو امید، به دوستی که نخواهم شکست پیماند. گرم هلاک ببینم، گرم هلاک پسندی، برم بقا بخشی، و هر چه حکم کنی نافذ است فرماند. اگر تو عید همایون به عهد باز آیی، بخیل مر نکنم فیشتن به قربانت. مه دو هفته ندارد فروغ چندانی، که آفتاب که میتابد از گریبانت. نه سرو که طوبا برآمدی در باغ، خجل شدی چو بدیدی قد خرامانت. نظر به روی تو صاحب دلی نیندازد، که بی دلش نکند چشم پای پتانت. غلام همت شنگولیان و رندانم، نزاهدان که نظر می کنند پنهانت. بیا و گر همه بد کرده ای که نیکت با، دعای نیکان از چشم بد نگهبانت. به خاک پاد که گر سر فدا کند سعدی، مقصر است هنوز از ادای احسانت. دو مرتبه باز، اول شخص سعدی، دوم شخص معشوق سعدی، و ما هم شنونده این مکالمه عاشقانه بین سعدی و معشوقش هستیم. دیگه چی؟ خطاب به معشوق. چون نیست راه برون آمدن ز میداند، یاد میاد توی غزل اولی 146 بود دیگه، میگفتش که هر کس که سر خردمندانی که در به سلام میدان عشق تو قرار میگیرن، دیگه از این میدان رهایی ندارن، و تو با گوی به اصطلاح عشق خودت این سر خردمندان رو به هر سویی که دلت میخواد پرتاب کنی. دیگه چونیست راه برون آمدن ز میدانت، ضرورت است چو گوی احتمال چوگانت. میگه بله، همون غزل قبلی رو داره تکرار میکنه. میگه سر ما دیگه در میدان عشق تو افتاده، برابر این ضرورت داره که تو هم با گوی عشقت، مثلا با چوگان عشقت، این سر ما رو هر سوی که دلت میخواد پرتاب کنی. در واقع این سرگشتگی به حیرت در وادی عشق رو در بیان میکنه. به راستی که نخواهم بریدن از تو امید، به دوستی که نخواهم شکست پیمانت. یه که من هرگز به تو از امید به تو رسیدن به صلاح دست بر نمیدارم، امیدم بریده نمیشه، نابود خواهد شد. قسم هم میخوره به چی؟ به دوستی، قسم به عشق میخوره، و قسم میخوره که من پیمانی که با تو بستم رو هرگز نخواهم شکست. پس برابری در وادی عشق پیمانی بستم که وفادار بمانم، و هرگزم امیدم رو از دست نمیدم که در این مسیر به تو خواهم رسید، و در این مسیر سرم رو هم مانند گوی در شرف یا در مسیر به اصطلاح در مسیر چوگان تو قرار دارم، که هر بلایی که میخوای به سر من بیاد، و منم از پیمانم دست برداری. گرم هلاک پسندی، برم بقا بخشی، به هر چه حکم کنی نافذ است فرمانت. میخوای منو بکش، دوست داری که منو بکشی، هلاکم کنی، بکن. میخوای منو زنده نگه داری، زنده نگه. و هر حکمی که تو بکنی فرمان شما نافذه. یعنی چی؟ یعنی تسلیم بدون چون چرا در مسیر عشق نیست، در هر بلایی به سرم میاد اشکال، بمیرم یا زنده جاوید باقی. اگر تو عید همایون به عهد باز آیی، بخیلم ار نکنم خیشتن به قربانت. ببین این عید همایون یک کنایه از عید قربان، توجه کردی؟ اگر تو روز عید قربان به عهد بیایی و
و بخواهی که مثل حضرت ابراهیم به اصطلاح منو قربانی کنی، میگه من بخیلم اگر خودم نیام و مانند اسماعیل مشتاقانه خود رو در اختیار تو قرار ندم که منو قربانی کنی. یعنی رابطه اسماعیل و ابراهیم رو هم تمثیل کرده به رابطه خودش و خداوند یا معشوق، که معشوق هر بلایی بخواد به سر من بیاره من تسلیم محض هستم بلا در شرف قربانی کرد. وحی دو هفته ندارد فروغ چندانی که آفتاب که میتابد از گریبانت. میگه ببین ماه دو هفته، ماه دو هفته این چی؟ ماه شب 14 دیگه که به اصطلاح بزرگترین دایره ماه رو ما میبینیم و پرنورترین ماه رو میتونیم ملاحظه بفرمایید. میگه این ماه شب 14 که ظاهرا میگه خیلی پرفروغ و شب رو روشن میکنه، میگه در مقابل آفتاب رخسار تو که از گریبان تو داره پرتو افشانی میکنه بسیار کم نوره و بسیار مثلا در محاق قرار میده. اگر نه سر که توبا برآمدی در باغ، خجل شدی چو بدیدی قد خرابان. خب سرف که یه گیاه زمینی و قامت بلندی داره، اون سرف شیرازی که حتما رفتی تو اون باغ به اصطلاح توی شیراز معروف اون باغ، اونجا حتما رفتید و دیدید و ملاحظه کردید سروا خیلی بلند. اینجا هم توی کالیفرنیا ماشاءالله اصلا اون سروا هست، دید چقدر بلند و قامت کشیده و زیبایی هم دارن این سروا. آدمو یاد بهشت میندازن این سروا، این شکلی واقعا فوق العاده زیبا هست. میگه که سرو که هیچی، حتی اگر درخت طوبا بیاد، درخت طوبا رو میشناسید دیگه، درخت طوبا در قرآن که میگه که طوبا درختی است که در ساق بهشت قرار گرفته و یه دونه درخت هم بیشتر نیست در بهشت، ولی این درخت اونقدر عظمت داره که تمام بهشت رو در بر میگیره و سایش و شاخه‌هاش در تمام باغ‌های بهشت حضور و وجود داره و مؤمنین و بهشتیان که انشاءالله شما هم جز بهش باشید به امید خداوند، از هر شاخه از این به اصطلاح درخت طوبا هر میوه‌ای رو که اراده میکنند میل میکنند. درخت میوه تازه‌ای که هر نوع به اصطلاح میوه‌ای از این درخت طوبا زاییده میشه و به وجود میاد و بهشتیان هر لحظه که اراده کنند از این میوه استفاده میکنند. میگه که حالا صرف که هیچی، اگر درخت طوبا هم بیاد توی باغ و تو رو ببینه از سر و از قد خرامان تو خجل میشه. حتی درخت تو با سر یه جای خود داره به اصطلاح خجل میشه از زیبایی تو. چرا؟ چون بالاخره درخت تو با هم جلوه ایست از زیبایی های خود خداوند. خود خداوند همچنان به اصطلاح برتری داره بر همه مخلوقات. بعد میگه که نظر به روی تو صاحب دلی نیندازد که بی دلش نکند چشم های فتانت. یه ببین هیچ صاحب دلی نیست که نظر به تو بکنه و به اصطلاح دچار فتنه نشه، یعنی دلش باخته نشه. هیچ صاحب دلی، اونایی که اهل دل هستن وقتی که نمادی از نمادهای جلوه های زیبایی تو رو میبینن دلشون به اصطلاح فریفته میشه و در وادی عشق غرق میشه یا در دریای عشق غرق میشه. بعد میگه که غلام همت شنگولیان و رندانم، نه زاهدان که نظر میکنند پنهانت. یه ببین زاهدا پنهانی بهت نگاه میکنن، میترسن، خوف دارن، میدونی؟ چون ما کسی که زاهده به اصطلاح با امید و خشیت، هر دو با امید، چون اصلا شما کتاب قرآن هم حتما مطالعه میفرمید، توی قرآن کریم شما مطالعه میکنید مرتبا به اصطلاح انذار و امیده. میگه خداوند خشن است، انتقامگیر است، حسابرس است،
این چنین است، آنچنان است، آنچنان است، ولی بعد میگه ارحم الراحمه اینم هست. اگر کار بد بکنید باهاتون با خشونت رفتار میکنه، یک ذره را هم حساب کتاب میکنه، از دستش هم فراری نیست. فکر هم نکنید که نه خوابش میبره نه حواسش پرت میشه، هر لحظه مراقبتونه، هر لحظه نمیتونید هم بولش بزنید. اما اگر خطا هم کردید، اما توبه کردید، اما سعی کردید که این به اصطلاح خطای خودتون رو جبران کنید. حالا خطاهای دو نوع هستن دیگه، یا خطاهای جبران پذیر یا خطاهای جبران ناپذیر. یه سری خطاهایی هستش که انسان، گناهانی هستش که انسان در مقابل خداوند انجام میده متناسب با احکامی که به او گفتن، حق خداست. در مورد گفته که نماز بخونید، روزه بگیرید، اینم که حق خداستن که حالا ما بدهکار باشیم، خدا از ما طلبکار باشه. خداوند میگه برای بهبود زندگی خودتون نماز بخونید، روزه بگیرید، مثلا شراب نخورید، اینو نکنید، اون کارو نکنید. با یه سری حساب کتابایی است که شما با خدا دارید. خداوند خب اینا رو رسیدگی میکنه. توبه میکنید، میبخشتتون. نمیدونم فلان. اما یه وقت هم هستش که شما یه چی کارایی میکنید که حق و ناس، حق خدا نیست، حق و ناسه. پول یکی رو خدای نکرده خوردید، حالا یا سهواً یا عمدن، نمیدونم، حق یک کسی رو خوردید یا سهواً یا عمدن، به انهای مختلف. اینجا ها رو میگه که اگر برید جبران بکنید، ازش طلب مثلا رضایت بکنید، طرف ببخشتت، مثلا خب ما میبخشیم، مشکلی نداریم. حتی بعضی از علما میگن که یه کار بدی کردی، رضایت طرفم مثلا نگرفتی، خداوند از کارهای صالحی که کردی متناسب با اون خسارتی که به طرف زدی میگیره و به حساب اون طرف میذاره که جبران بشه، از گناهان اون کم میکنه، از ثوابای تو کم میکنه و جبران اونجوری میکنه. ولی در نهایت خداوند ارحم الراحمینه، یعنی اگر توبه بکنی از سر قلب، خداوند همه رو میبخشه و این جزء وجود خداونده. توبه هم بکنی خداوند میبخشه. بنابراین همیشه این درهای رحمت خداوند چیه؟ بازه. و به همین دلیل هم چون توی قرآن میبینی که میگه که بهشت 8 تا در داره اما جهنم 7 تا در داره، و این نشان دهنده رحمت خداونده که لطف واسعه خداوند خیلی وسیعه. اینا همه چیزایی که توی قرآن هست، من اینا رو میخونم، خیلی واقعا انسان امیدوار میشه. میگه اگر یه بندهی گناه کرد، به فرشتگان دستور داده، به صراحت ها تو قرآنه، میگه که ببین اگه یه بندهی گناه کرد، اینو به حسابش ننویسید، سریع به حسابش ننویسید، 10 روز بهش مهلت بدید، بذارید شاید تو این 10 روز ندامت پیدا کرد، شاید مثلا پشیمون شد، شاید برگشت و جبران کرد، براش ننویسید. اگه کار خوب کرد 10 برابر براش بنویسید که نه تنها جبران اون خسارت اون گناهی که کرده، بلکه براش مثلا ثواب هم قرار بدید. یعنی این نهایت ببینید، واقعا اگه یه نفر با این همه لطفی که خداوند نسبت به ما داره دیگه جهنمی بشه، خداوکیلی دیگه خیلی کارش خراب بده. انشالله که هیچ کس از بندگان خداوند، هیچ کس، من اصلا بحث اسم مسلمون و کافر و جهود و فلانی حرفا ندارم، هر کسی که تو این جهان هستی هست، انشالله که قلبهای انسانها پاک باشه، بهشت خداوندم بسیار فراختر از اون چیزیست که ما فکر میکنیم، بسیار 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 فراختر از این، حتی کهکشان هاست، بزرگتر از این هاست. بنابراین جا هم برای همه که بهشت هست، چه انسان‌هایی که از بد و پیدایش انسان تا به امروز به دنیا آمده و هزارها میلیارد برابر بیشتر از این انسان‌ها هنوز بهشت خداوند جا داره و هیچ به اصطلاح بخلی هم در این قضیه وجود نداره. بعد میگه که بنابراین من غلام همت شنگولیان رندان، مثل حافظ شنگولیان، اونم همونهایی که خوشن مثل مولانا که همیشه در وادی شادی است، در عشق با بال عشق بپرد. میگه من غلام همت او را، من به این زاهدا کاری ندارم که همش با ترس و بیم هستن و یا از مثلا دوزخ میترسن یا با امید بهش مثلا یک کار خوبی میکنن و یواشکی به روی خداوند میخوان نگاه کنن. نه، بیا و
گر همه بد کرده ای که نیکت باد، دعای نیکان از چشم بد نگهبانت. بیا و گر همه بد کرده ای که نیکت باد، دعای نیکان از چشم بد نگهبانت. یه که بیا اگر هزاری هم به ما بد کردی، ما خواهان هیکی تو هستیم و دعای نیکان هم از چشم بد تو رو حفظ میکنه. به خاک پاد که گر سر فدا کند سعدی، مقصر است هنوز از ادای احسان. میگه به خاک پاد قسم میکنه که اگر سر خودش رو سعدی در راه تو بگذارد، هنوز هم ادای احسان تو را نکرده است. یعنی ما اونقدر بدهکار لطف تو هستیم که جان ما هم ارزشی برای این جبران محبت های تو ندارد. یکی دو تا غزل دیگه هم بخونم. منم عذرخواهی هم میکنم به خاطر صدای بسیار خشدار و زشت خودم، ولی دارم تلاشمو میکنم دیگه. شما هم به لطف و کرامت خودتون از من بپذیرید. بله، میگه چه لطیف است قبا بر تن چون سرو روان، آه اگر چون کمرم دست رسیدی به میان. به چقدر شعر قشنگه. ببینید چه تصویر زیبایی به کار برده. میگه چه لطیف است قبا بر تن چون سرو روان، آه اگر چون کمرم دست رسیدی به میان. در دلم هیچ نیاید مگر اندیشه وصلت، تو نه آنی که دیگر کس بنشیند به مکانت. گر تو خواهی که یکی را سخن تلخ بگویی، سخن تلخ نباشد چو برایت به دهانت. چقدر قشنگ. نه من انگوش نمایم به هواداری رویت، که تو انگوش نمایی و خلایق نگرانت. در اندیشه ببستم قلم و وهم شکستم، که تو زیباتر از آنی که کنم وصف و بیانت. سرو را قامت خوب است و قمر را رخ زیبا، تو نه آنی و نه اینی که همه این است و همانت. ای رقیب ار نگشایی در دلبندی به رویم، اینقدر باز نمایی که تو آ گفت فلانت. من همه اون برانم که دعاگوی تو باشم، گر تو باشی که نباشم تن من برخی جانم. سعدیا چاره ثبات است و مدارا و تحمل، من که محتاج تو باشم ببرم بار گران. عزمان بله، می‌فرماید که چه لطیف است قبا بر تن چون سرو روان، آه اگر چون کمرم دست رسیدی به میانت. میگه که این لباسی که به اصطلاح بر قامت سروگونه‌ای که مانند سرو روی خرامان راه میره، چقدر این لباس بر تن رو زیباست. و بعد افسوس میکنه که اگر منم مثل کمربند میتوانستم، دست منم مثل کمربند میتوانست دور کمرتو بپیچه، عجب میشه چه حالی بود. آه اگر چون کمرم دست رسیدی به میانم، منم مثل کمر میتونستم به دور میانه تو چیشم پیچیده بشه دستای من. در دلم هیچ نیاید مگر اندیشه وصلت، تو نه آنی که دیگر کس بنشیند به مکانت. میگه ببین شما به اصطلاح در اندیشه من قرار گرفتی و هیچ کسی دیگه ای نیست که بتواند که در جایگاه شما قرار بگیرد. یعنی چی؟ یعنی تو فقط هستی که این شایستگی رو داری که در محل اندیشه من، در قلب و روح و جان من بنشینی و کس دیگه هم این مکان رو نمیتونه اشغال کنه. گر تو خواهی که یکی را سخن تلخ بگویی، سخن تلخ نباشد چون برایت به
دهانت. مثل اون مثالی که توی غزل قبلی گفتم و گفت سعدی برو گم شو، تلخه دیگه، سعدی برو گم شو. ولی اما این سخنی که ظاهرا تلخه، وقتی از زبان تو بیرون میاد شیرین میشه، خیلی از غذا دلچسب میشه، نه فقط شیرین که دلچسب هم میشه. نه من انگوش نمایم به هواداری رویت، که تو انگوش نمایی و خلایق نگران است. دیگه ببین قضیه این نیست که من انگوش نمای مردم شدم که به صلاح دوستار تو هستم، نه، انگوش نما خود تو هستی، همه هم حیران تو هستن، کسی حیران من نیست، من انگوش نما نیستم، من یکی از هزارانی هستم که همه چی شدن، تو انگوش نمایی و همه به تو دارن نگاه میکنن و همه هم حیران تو شدن. در اندیشه ببستم قلم و وهم شکستم، که تو زیباتر از آنی که کنم وصف و بیانم. میگه من تلاش کردم که به خیال خودم چیکار کنم، تو رو توصیف بکنم در وهم خودم، در خیالات خودم، اما دیدم نمیشه. بربری هم قلم رو شکستم، اندیشم هم چیکار کردم، تعطیل کردم. چرا؟ چون نمیتوانم زیبایی تو رو اساسا بیان بکنم و بربری گذاشتم که سر را قامت خوب است و قمر را رخ زیبا، تو نه آنی نه اینی که همین است و همانت. میبینید؟ میگه بله، سر را به قامت بلندش به اراد میشناسم و توصیف میکنم، قمر رو هم به زیباییش توصیف میکنم. میگه اما تو نه سروی نه قمری، ضمناً هم سروی و هم قمری، هر دو هم با هم داری. یعنی تو زیبایی معشوق من زیبایی کامل است، زیبایی جز نیست، همه هر سر همینه، یعنی زیبایی مطلق. معشوق من زیبایی مطلق است، نمیخوام بگم اینش زیباست، اونش زیباش، اینش اینجوریه، اونش اونجوریه، اصلا قابل توصیف نیست، زیبایی مطلق. هر یکی ای رقیب ار نگشایی در دلبند برویم، اینقدر باز نمایی که دعا گفت فلانت. میبینیم به رقیب میگه، رقیب یعنی کسی که مراقبه، کسی که نگهبانی میکنه، نمیذاره شما به معشوق نزدیک بشی. توجه کردی؟ اصلا رقیب یعنی نگه. میگه ای رقیب ار نگشایی در دلبند برویم، میگه آقای نگهبان اگر در دلبند رو بروی من باز نمی کنی، نمیذاری که من به سوی او بروم، به او برسم، و قص الهازا اونجا وایسدی، اینقدر باز نمایی که دعا گفت فلانت. میگه فقط اینقدر باز بکن که حداقل تو یا حداقل نقل قول از طرف من بکن که فلانی دعاگوی شماست، یعنی سعدی دعاگوی شماست، در همین حد هم که بکنی بازم ما راضی هست. من همه اون برانم که دعاگوی تو باشم، گر تو باشی که نباشم، تن من برخی جان. یه که ببین من همه عمرم در این مسیر به اصطلاح گذشته که دعاگوی تو باشم، اگر در حضور تو با بودن تو به اصطلاح نبود من باید رقم بخوره، هیچ اشکال نداره، من حاضرم جانم رو فدا کنم تا تو در مجلس حضور داشته باشی. تن من برخی جانم، تن من فدای جان، فقط دلم میخواد که تو باشی. سعدیا چاره ثبات است و مدارا و تحمل، من که محتاج تو باشم ببرم بار گران. خودش آخر سر به خودش داره چی میده؟ آرامش میده. یه ببین سعدی این حرفا رو میزنی خب، اما در نهایت بعد ثبات داشته باشی در مسیر، در سیر و سلوک، دوم که مدارا بکنی و بعدم چی؟ تحمل کنی. اینا رو که به اصطلاح رعایت کردی و تداوم دادی در مسیر، تلاشت کردی و همچنان ادامه دادی، چون عاشق هستی بار گران معشوق رو میتوانی چیکار کنی؟ تحمل کنی و در مسیر خودت چیکار کنی؟
تداوم بدی تا به نتیجه برسی. من دیگه این به اصطلاح آخرین غزل رو که غزل شماره 150 هستش رو بخونم و بعد در خدمت دوستان بسیار عزیز و دلبند خودم باشم، از نظرات اصلاحی و زیباشون بهره‌مند بشم و ببینیم که چه کار. یه خوش می روی به تنها، تنها فدای جانت. این دوتا تنها رو ببینید چقدر تجانس زیبایی به کار بره. خوش می روی به تنها، یعنی اینجا تنها تک، اینجا تنها یعنی تعداد زیاد، افراد زیاد. دوتا تنهایی خیلی قشنگ بود در کنار هم کار بود. خوش می روی به تنها، تنها فدای جانت، مدهوش می گذاری یاران مهربان. آینه ای طلب کن تا روی خود ببینی، و از حسن خود بماند انگشت در دهانت. اصلا این شعر احتیاج به تعبیر و تفسیر نداره خدا وکیلی، اینقدر روان و زیبا و گویا هست. من همینقدر که ازش بخونم شما خیلی زیباتر از من معانی رو درک میکنید و همراه من بیاید. قصد شکار داری یا اتفاق بستان، عزمی درست باید تا میکشد عنانت. ای گلبن خرامان با دوستان نگه کن، تا بگذرد نسیمی بر ما ز بوستانت. رخت سرای عقلم تاراج شوق کردی، ای دزد آشکارا میبینم از نهانت. هر دم کمند زلفت صیدی دگر بگیرد، پیکان غمزه در دل زبروی چون کمانت. دانی چرا نخفتم؟ تو پادشاه حسنی، خفتن حرام باشد بر چشم پاسبانت. احبه ما را نمی برازد با وصلت آشنایی، مرغی لبق‌تر از من باید هم آشیانت. من آب زندگانی بعد از تو می نخواهم، بگذار تا بمیرم بر خاک آستانت. من فتنه زمانم، وان دوستان که داری بیشک نگاه دارند از فتنه زمانت. چقدر این تصویر سازی چی زیباست که من فتنه زمانم، وان دوستان که داری بیشک نگاه دارند از فتنه زمانت. سعدی چو دوست داری آزاد باش ایمن، ور دشمنی بباشد با هر که در جهانت. میبینید چقدر شعر زیباست، چقدر ساده و چقدر مستحکم. این کلمات چقدر قشنگ در جای خودش به کار رفت. یه خوش می روی به تنها، تنها فدای جان، مدهوش می گذاری یاران مهربان. میگه ببین تو داری خرامون خرامان و تنها میری، تمام تنهای ما مشتاقان و به سر عاشقان فدای جانت. مدهوش می گذاری یاران مهربان، یاران مهربان خودت که عاشقت هستن همه رو بیهوش کردی. آینه ای طلب کن تا روی خود ببینی. حالا میخواد بگه چرا همه رو مدهوش کردی. میگه میدونی چرا مدهوش کردی؟ یه آینه بگیر بی زحمت، روی خودت رو توش نگاه کن و از حسن خود بماند انگشت در دهانت. وقتی آینه گرفتی دستت من نگاه کردی، و خودت هم از زیبایی خود انگشت به دهان واقعی میبینی. بی خود نیست که همه یه عشاق تو مدهوش شدن وقتی تو داری آروم از اینجا عبور میکنی و میری. قصد شکار داری یا اتفاق بستان، عزمی درست باید تا میکشد عنانت. یه که تو میخوای بری شکار یا میخوای بری توی بستان مثلا چه میدونم گردش کنی، هر کسی که دنبال تو میاد باید که با اراده لازم حرکت کنه، بدونه که کجا داره میره. گوش میدید. ای گلبن خرامان با دوستان نگه کن، تا بگذرد نسیمی بر ما ز بوستان. میگه تو فقط گلبن، یعنی گلستان دیگه، گلزار. میگه تو مثل یک گلزاری هستی که خرامان در حال عبور هستی، فقط یک نگاه به ما بکن.
کار دیگه هم نمیخواد بکنی، فقط یه نگاهی به ما بکن. با نگاه کردن یک نسیم خوشی از بوستان وجودت بر ما خواهد وزید. رخت سرای عقلم تاراج شوق کردی ای دزد آشکارا، میبینم از نهانم. ببین میگه تو مانند دزدی هستی که آشکارا دزدی میکنی، ما ولی پنهانی داریم بهت نگاه میکنی. تو رخت سرای عقل ما رو تاراج شوق خودت کردی. یعنی چی؟ یعنی عقل و دل ما از در تاراج، در دزدی تو، در دزدی که کلمه قشنگی، در قارتی که تو کردی از دست ما رفت و ما هم فقط نشستیم و نگاه میکنیم. تو داری آشکارا ما رو غارت میکنی، ما یواشکی داریم نگاه میکنیم. بعد میگه هر دم کمند زلفت دیدگر بگیرد، پیکان غمزه در دل زبروی چون کمان. میگه ببین ابروی مانند کمانتو و غمزه های مانند پیکانتو در هر لحظه تیری پرتاب میکنه و در کمند زلف تو شکار جدیدی میده. پس یه عده رو دارید با تیرباران چشم تو، غمزه های چشم، یه عده رو با به اصطلاح کمند زلف. همینطور که داری میری داری شکار میکنی یا چیکار میکنی؟ میری اون بالا هم گفت پس شکار داری یا اتفاق بسان. تو این مسیری که میری همه رو داری شکار میکنی یا میبری. میگه دانی چرا نخفتم؟ تو پادشاه حسنی، گفتن حرام باشد بر چشم پاسبانت. گوش میدی؟ میگه ببین من نخوابیدم. میدونی چرا نخوابیدم؟ برای چی؟ برای که تو حافظ زیبایی هستی، تو پاسبان حسن هستی، تو شاه، تو پادشاه به اصطلاح چیز هستی، تو پادشاه زیبایی هستی، مظهر زیبایی هستی و چشمان تو پاسبانه. بنابراین تا لحظه که چشمان تو بیدار و بازه، منم نمیتونم بخوابم دیگه، اون پاسبانه. پس بنابراین بنده هم هرگز نمیتونم بخوابم تا زمانی که در حضور تو هست. بعد میگه که ما را نمیبرازد با وصلت آشنایی، مرغی لبق‌تر از من باید هم آشیانم. میگه ببین ما که در حد نیستیم که به وصال تو برسیم، حتی به وصال برسیم، حتی آشنای وصال تو بشیم، نماند حالا به وصال رسیدن. یه مرغی پرنده بسیار زیباتر، بسیار ارزشمندتر، بسیار گرانبهاتر از من باید که بتونه هم آشنا تو باشه. هر مرغی مثل سعدی نمیده. تازه حالا سعدی فکر کن ما دیگه کجا. من آب زندگانی بعد از تو می نخواهم، بگذار تا بمیرم بر خاک آستانت. این آب و خاک رو چجور در کنار هم آورده؟ آب زندگانی، خاک آستان. میگه ببین من که لایق این نیستم که آب زندگانی از وجودت رو بنوشم. من آب زندگانی بعد از تو می نخواهم، حتی اگر بعد از تو بخواد باشه، آب زندگانی رو حتی ارزش دیگه نداره برای من. عبر جاودان ارزش مثلا نداره. من علاقمند هستم که در حضور تو بمیرم و خاک آستان تو بشم، نه اینکه بعد از تو بمانم یا تو نباشی و من جاودانه بمانم. این ارزش نداره. آب زندگانی به درد من نمیخوره، فقط حضور تو هستش که به درد من. من فتنه زمانم. این خیلی قشنگه. من فتنه زمانم، وان دوستان که داری بیشک نگاه دارن از فتنه زمان. ببین تو خیلی دوستان داری، رقیبان من هستن همه اینا. اینا من چون فتنه زمان هستم، اونا برای که تو از فتنه در امان باشی نمیذارن که من به تو برسم. اینم تعبیر خیلی زیبایی است که به کار برده سعدی. چو دوست داری آزاد باشم. حالا اینجا به خودش آرامش میده. میگه سعدی چو دوست داری آزاد باش و ایمن، ور دشمنی بباشد با هر که در جهان. میگه ببین سعدی اگر تو فقط یک دوست داری و دوست او اوست و دوست تو اوست، دیگه آزاد و ایمن باش، حتی اگر تمام دنیا با تو دشمن باشد، دیگه تو آزادی و ایمن هستی برای که در پناه او خواهی. بنابراین نگران این نباش که یه دید
دوربر دوست هستن که نمیخوام بذارن تو به او برسن و تو رو فتنه زمان میدارن. بنابراین میبینید چقدر زیبا سعدی اون به اصطلاح عشق خودش رو، اون به اصطلاح ناله‌های دل خودش رو در توصیف معشوق، در ابراز عشق معشوق با بیانی فاخر و زیبا میگوید. و ما حتی فقط در شعرها، ما که اگه احساس سعدی رو داشتیم که خوش به حالمون، حتی اگه احساس سعدی رو هم نداریم، اون لطف و ملاحت سعدی رو هم نداریم، اون درک و شناخت سعدی از دوست رو هم نداریم، همینقدر که سخن سعدی رو میشنویم واقعا در قلب ما چه تأثیر گذار هستش. خیلی ممنونم، عذر میخوام که خستتون کردم و دو مرتبه بر میگردم به حضور دوستان به بسیار عزیز خودم، سرکار خانوم پرنیای عزیز و بزرگوار و سلام علیکم شما نازنین و دوستان عزیزمون. متشکرم، مرسی، لطف کردید سرکار خانوم پرنیای عزیز و بزرگوار که تشریف آورد. محول ما خیلی دوستانه و کوچیک و دوست داشتنیه، انصافا من لذت میبرم. خیلی دوست داشتنیه. خب حالا دیگه نوبت منه که بشینم یه خود گوش کنم و لذت ببرم و شما بگید من استفاده کنم. بذارید از خانم فریما من خواهش بکنم که یه آواز قشنگی برام بخونن. این صدای خشن زنگدار من از گوش پاک شما به اصطلاح پاکتر بشه و آثارش از بین بره. بعد حالا بقیه دوستانم خواهش میکنیم که از حضورشون استفاده کنیم. بفرمایید خانم فریما عزیز، خودتون آمیوت کنید. میوت هستید. عرض کردم شکست نفسی میفرمایید آقای دکتر. واقعا همینطور. با عرض سلام خدمت همگی و خسته نباشید خدمت آقای دکتر چایچی. من با اجازتون تصنیفی میخونم که در دستگاه سگاه اجرا شده و شعرش هم از ملک الشعرای بهار هست. ای خطه ایران مهین ای وطن من، ای گشته به مهر تو عجین جان و تن من، دور از تو گل و لاله و سر و دمنم نیست، ای باغ و گل و لاله و سر و سمن من، تا هست کنار تو پر از لشکر دشمن، تا هست کنار تو پر از لشکر دشمن، هرگز نشود خالی از دل من در داود در این قا که چنان گشتی بی بر، که از بافته خیش نداری کفن من، امروز همی گویم با مهنت بسیار، امروز همی گویم با مهنت بسیار، دردا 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 و دریغا وطن من وطن من، ای خطه ایران مهین ای وطن من،
ای گشته به مهر تو عجیب جان و تن من. خیلی متشکرم. مرسی. یار علی احمد. تشکر. احسان در شما. متشکرم. مرسی. گفتم صدای زنگدار من از گوش ها پاک میکنم. برای شما اینقدر دست نزدن. واقعا. حق داشتم. من اصلا گله و شکایتی ندارم. نیازی هم نداری جناب دکتر. نه من اصلا این سرماخوردگی دارم یه مداری خلط به سر سینه دارم. صدا پاک نمیشه. به هر حال ان شاءالله که خوب میشه دیگه. شما من تحمل نمیشم. خب عرضم به خدمتتون که بله اومدیم راجع به اشعاری که خونده شد از غزلیات سعدی. دوستان نکته ای مطلبی هست که بخوان اشاره کنن که استفاده کنید؟ خدمت آقای عباس هم سلام عرض میکنم. حالتون چطور قربان؟ خوب هستید؟ خیلی خوشحالم در خدمتتون. صداتون میوت، اگه دوست دارید باز کنید صحبتی میخواید بفرمایید در خدمتتون هستم. با سلام خدمت همه بزرگان، خیلی خوشحالم میبینمتون. سلام خدمت استاد چایچی. بزرگوار. مطالبتون رو گوش میکردم اون تا نمیتونستم ببینمتون. دیگه امشب وقت شد اومدم روی برنامه. خیلی عالی شد. مرسی. چهره مهربان شما هم بسیار دلچسبه. لطف دارین. خیلی متشکرم. خدا بر شما رحمت کنه. اما بیایم سراغ سرکار خانم پرنیای عزیز ببینم که برای امشب چه غزلی برای ما دارن. خانم شهرزاد خانم شما خودتون آروم آروم آماده کنید که دیگه یکی دو تا غزل قشنگ هم برای ما بخونید. خب خانم پرنیای بفرمایید. چشم چشم حتما نازنینم. واقعا چه این جمعه شبای ما چقدر پرمعنا و لذت بخشه و تشکر از شما و عزیزانی که در جمع هستن. دیگه ما به شوق شما لحظه شماری میکنیم که جمعه جناب دکتر. شعری که میخونم هستش شادی درون. شادی درون. به به. اگر یابی تو نوری را کتابش داشت پیروزی، ضمیر روشنی بینی، چراغ دل برافروزی، به بالای همسفر این ویژه انسان خوشبخت است که در تاریکی و ظلمت مثال شمع جنسوزی. به آن معناس بالیدن که در اعماق قلب خود بیابی خیشتن را، این چنین حتما زرندوزی. بکن تبدیل غمها را به شادی های روح افزا، شکوفا می شوی چون گل همیشه عید نوروزی. نبود مشکل این دنیا برای مردم دانا، به معصومیت کودک نگه کن تا بیاموزی. چوبی اندازه درکت می شود افزون و می بالی، که زیبا می شوی خوشبخت از این دنیا به بهروزی. به بالای پرنیا پرواز کن تا روی جان بینی، به شادی درون خود رسی هر جا به پیروزی. تشکر. یار علی. یار علی. تشکر. یار علی. تشکر میکنم. خانم پرنیای ما خودشون مصداق همین اشعاری هستن که میخونن. میخونن بله. خودشون هم در درون
شاد و بسیار بیریایی که دارند، که من به هر حال با ایشون در ارتباط هستم، منهای این ارتباطات زوم با هم دیگه، گهگاهی هم من افتخار دارم خدمتشون میرسم با هم صحبت میکنم. اون واقعا شادی در اون در قلبشون هست و اون آرامش وقت در رفتار و کردارشون هم به هر حال دیده میشه. واقعا خدا حفظ. بسیار خب. اما حالا اولا من آقا کیومرز رو اینجا دیدم، این کیوی معروف ما، یا آقا کیومرز. آقا کیومرز چهره پنهان کرده ای از ما جانا، کجایی؟ آقا کیومرز یه کوچولو هم منو اصلاح کردم موقعی که داشتم غزل رو میخوندم. بسیار بسیار ایشون خلبان هستن، آقا کیومرز خلبان از این جامبو جتای بزرگ هم، مثلا نه از این هواپیماهای کوچولو کوچولو، نه 767 و 747 و اینا. به هر حال ایشون فیزیکالی در آسمان پرواز میکنند و در عین حال در وادی عشق و عرفان هم با بال عشق هم الحمدلله در پرواز هستن. خدا حفظشون کنه. حالا مثل که نیستش اگر بیا صحبت بیا. آقا که مرسی وقت اومدی با هم صحبت کنیم. اما بیایم خدمت خانم شهرزاد، خانم عزیز، خانم شهرزاد خودتون آنمیوت کنید. من عرض سلام دارم خدمتتون. حالا دیگه وقتش که با صدای گرم شما یه چند تا غزل قشنگ ما گوش کنیم و لذت ببریم. درود فراوان خدمت شما و دوستان نازنین. سلام از بنده و از اینکه شما شکست نفسی هم کردید، واقعا دل ما رو هم شکوندید. صداتون واقعا برای ما امید بخشه و بسیار خرسند میشیم دیدارتون، صداتون و کلمات بسیار پربارتون. گفت هر چیزی که سلطان به پسندت هنر است. میدونید ما اثر لطف میفرمایید، منم ممنونم از شما. نه واقعیت من گزافه‌گویی نمی کنم، باور بفرمایید. محفل بسیار دوستانه و دلپذیره. یک غزلی میخونم از جناب دکتر محسن حشرودی براتون. خیلی غزل لطیفی. صدای من به اندازه کافی میاد جناب؟ بله، صدای شما کاملا زیبا و صاف. خواهش. نوگلی بر جوی باری رسته بود، نوگلی بر جوی باری رسته بود، صد هزارش عاشق دل خسته بود. بس که از عشاق خود خون ریخته، رنگ رخسارش به خون آمیخته. در کنارش بلبلان بیشمار، داده از کف در غم هجرش قرار. در میانشان بلبلی خاموش بود، در ضمیرش عشق گل در جوش بود. شعله عشقش زبان را سوخته، در غم گل خاموشی آموخته. آفتاب بخت و اقبالش دمید، صبح وقت خنده گل در رسید. دید در آغوش گل شبنم در است، روی گل از بوسه شبنم تر است. کرد فریاد و گریبون چاک زد، خاک بر فرق و جبین بر خاک زد. گل چو شبنم بوسه زد و سر گرفت، مهر خاموشی ز بلبل بر گرفت. ناله می زد بلبل و گل می شکفت، در شکفتن رو به بلبل کرد و گفت. عشق ظاهر می شود آنجا که یار، رو بگرداند ز عاشق بر کنار. چقدر زیبا، که روی میگردان بود برمیگردان، این صدای بسیار بلبل بلند میشود. چقدر زیبا، آفرین. این غزل من رو یاد یک غزل حافظ انداخت که در ازل پرتوب حسن از تجلی زد، اونجایی که معشوق روشو برمیگردونه و در اون پیر راه پیر پر پیچ و خم زلف که همون راه رسیدن به وادی عشق اونجا گم میشه در اون راه تاریک پر پیچ و خم. یه مقدار این غزل من رو یاد غزل حافظ انداخت. بسیار بسیار عالی. یادتون باشه که اون غزل هم بخونید برام خانم شهرزاد. دفعه آینده یک نه دفعه آینده یعنی همه دفعه
حالا تا من فرصت میدم حالا حافظم آخر الان جلوم نیست جناب. من به خاطری که نمیدونم الان حافظم وجود برای که من دارم اسباب کشی میکنم الان بسط اسباب کشی اینک هم به زور پیدا کرد اوقات دادم یه چیزایی رو میبنده بعد پشیمون میشه دنبالش باید بگرده. امروز اومدم لوبیا پلو درست کنم روب لازم بود دیدم اون چیزی که روب باز میکنه ندارم بستمش خلاصه لوبیا پلوی بی روب درست کنم بعدم نشید میبخشید دیگه حتما براتون رو غزل ایشالله که اولا سلامتی باشه و به مبارکی خونه عوض کنید جای بهتر ایشالله دارید میرید و راحتتر و بهتر از اون چی که دارید. یه کمی به اوریجکانتی دارم نزدیکتر میشم. اوریجکانتی بسیار بله میرم دلمار. بله دلمار سندیه. اینم بخت و اقبال ما. بهتره. هرچی شما به ما نزدیکتر بشیم ما هم خوشحال‌تر میشیم. واقعا یکی از دلایلش هم همین بود که جلسات رو اگر حضوری بود بیام بتونم راحت باشه. حالا کلی که اشاره کردید من یک چیزی دارم. بذارید من اینو یه لحظه قطع کنم. ما بخش سعدی رو به پایان رسوندیم، حالا میایم بریم سراغ بخش بعدی خودمون که قسمت بعد دیوان شمس باشه. غزل‌های 1500 و بله 1594 و 1595 از شمس. خب اینو من با اجازهتون این صحنه رو کامل بکنم که شما بتونید بزرگتر و بهتر اینو ملاحظه بفرمایید. امیدوارم که بتونید ببینید دیگه. خب بله. خب ایها العشاق آتش گشته چون استاره ایم، لاجرم رقصان همه شب گرد آن مهپاره ایم. تا بابت خورشید حاضر هست استاره ستیر، ستیر یعنی پنهان. تا بابت خورشید حاضر هست استاره ستیر، بیروخ خورشید ما میدانک، بیروخ خورشید ما میدانک ما آواره ایم. تا بابت خورشید حاضر هست استاره ستیز، بیروخ خورشید ما میدانک ما آواره ایم. السلام ای عاشقان هن، السلام ای این کاریان، السلام ای عاشقان هن، اصلا این کاریان. باده کاری، باده کاری است این جان، زن که ما این کاری. هر سحر پیغامان پیغمبر خوبان رسد، کسلا بیچارگان ما عاشقان، کسلا بیچارگان ما عاشقان را چاره ایم. نعره لبیک لبیک از همه برخواسته، مصحب معنی تویی ما هر یکی سی پاره ایم. خونبه های کشتگان چون غمزه خونی اوست، در میان خون خود چون تفلک خونخاره ایم. کوه تور از بادش بی خود شد و بدمست شد، ما چه کوه آهنیم آخر چه سنگ خاره ایم. یک جو از سرش نگوییم از همه ار همه جو جو شبیم، یک جو از سرش نگوییم ار همه جو جو شبیم. گرد خرمنگاه چرخ ار چه که ما سیاره ایم، همچو مریم حامله نور خدایی گشته ایم. گرچو عیسی بسته این جسم چون گهواره ایم، از درون باره این عقل خود ما را مجو، از درون باره این عقل خود زان که در صحرای عشق است ما برون باره ایم. عشق دیوانه است و ما دیوانه دیوانه ایم، نفس اماره است و ما اماره اماره ایم. مفخر تبریز شمس الدین تو باز از این سفر، بحر حق یک بارگی ما عاشق یک باره ایم. ببخشید من این وزن شعر خود نتونستم خوب به دست بیارم ولی میخونم، حالا دو مرتبه درست میشه. میگه ایها العشاق آتش گشته چون استاره ای، لاجرم رقصان همه شب گرد آن مهپاره ای. میبینید
به عشاق ندا میکنه. استاره یادتون باشه، استاره این ستاره، ولی در مورد آتش اون جرقه هایی هست که چوب که میسوزه، تک تک های کوچولوی که نور یه لحظه شما میبینید و بعد خاموش میشه، به اونا میگفتن استاره. میگه ای حال عشاق آتش گشته چون استاره ایم، لاجرم رقصان همه شب گرد آن مهپاره. میگه ما مثل اون جرقه های آتش که از سوختن چوب به هوا میپره و دور تا دور آتش همواره حضور داره و بعد خاموش میشه، میگه ما مثل اون به دور به صلاح گردا گردی اون ماهپاره معشوق خود همچنان مثل ستاره ها داریم میشه. تا به بعد خورشید حاضر هست استاره ستیر، بیروخ خورشید بیروخ خورشید ما میدان که ما آواره ایم. میگه که تا وقتی که خورشید هست، خب ستاره ستیر، ستیر یعنی پنهان، چون که نامحرم در آید چی میگه؟ میگه چون که نامحرم در آید در برم، پرده در پنهان شوند اهل حرم. گر برآید محرمی خود بیگزند، باز جویند آن ستیران روی بند. درسته؟ دیگه وقتی که آدم نامحرمی میاد، دخترکان معانی به اصطلاح روی میپوشند، حجاب میگیرند در مقابل نامحرم. و وقتی که نامحرم نباشه و یک محرمی وارد مجلس ما بشه، این دخترکان معانی دیگه چون احساس محرم رو میکنن، اون روپوش خودشون رو بر میدارن، اون به اصطلاح چادر خودشون رو بر میدارن و معانی گسترده میشوند، باز میشوند و میآیند بیرون میریزند. خب میگه پس به اصطلاح تا وقتی که خورشید هست ستاره پنهان، و اینو بدون بیرخ خورشید، اگر خورشید ما نباشه ما آواره ایم. یعنی چی؟ وقتی که خورشید ما هست، معشوق ما هست، ما مانند ستاره های منظومه شمسی به دور این خورشید میچرخیم، ما حضور داریم. اگر خدای نکرده این خورشید نباشه، ما متفرق میشیم و آواره در جهان هست. اصلا ای عاشقان هن اصلا این کاریان، باده کاریست اینجا زن که ما این کاره ایم. میگه که اصلا، یعنی اصلا کردن یعنی صدا کردن برای نماز خواندن. اصلا میگه صدا بیایید، کسانی که این کار هستید صداشون میکنه، ای عاشقان که این کار هستید، یعنی چه کاره؟ عشق و ورز هستید، بیایید اینجا. اینجا یک باده ای وجود داره، باده کاریست اینجا زن که ما این کاره ایم. ما باده خاریم، ما باده خار عشقیم و یک باده کاری در اینجا وجود داره و این باده معرفت عشق الهی است. بیایید صدا میکنید، بیایید دور من، ما اینجا یه شراب داریم، بیایید دور من جمع شید. هر سحر پیغام آن پیغامبر خوبان رسد، کس سلا بیچارگان ما عاشقان را چاره. هر سحر پیغام آن پیغامبر خوبان رسد، کس سلا بیچارگان ما عاشقان را چاره. میگه که هر سحر پیغام پیغمبر خوبان به ما میرسه. چی میگه؟ میگه بیایید جمع بشید ای بیچاره ها، شما که عاشقان بیچاره هستید، بیایید ما چاره کار عاشقان هستیم. سحر به سحر یعنی چی؟ یعنی اینم مولانا مثل حافظ به دعای سحرگاهی، به مراقبه های سحرگاهی، به خودسازی های سحرگاهی بسیار بسیار پایبند هستش. بعد میگه نعره لبیک لبیک از همه برخواسته، مصحف معنی توی، ما هر یکی سی پاره. میبینید میگه صدای لبیک هم میاد وقتی که اون پیغمبر سحر داره ما رو صدا میکنه، اون عاشقان هم لبیک گویان، شنیدیم و اطاعت کردیم، میان میریزن جمع شن. بعد میگه مصحف معنی توی، ما هر یکی سی پاره ای. یادتون باشه میگن که قرآن کریم سی جزوه دیگه، میگه ما ها هر کدوم یه جزویم از این معرفت، اما تو مصحف هستی، تو اصل کاری هستی. اینجا
احتمالا خطاب به شمس تبریزی درست میکنه. میگه مصحف معنی، کتاب معنی، کتاب معرفت تو هستی، ما هر کدوم یه تیکه ای هست. خونبه های کشتگان چون قبضه خونی اوست، در میان اون خون خود چون تفلک خونخواری. میگه خونبه های کشتگان قبضه خونی اوست، قبضه همون اشارات، اشارات که خونی هم هست، یعنی هر کسی اون اشارات درگیر اون اشارات هم بشه خونش گردن خودشه. به همین دلیلم ما مثل طفل خونخواره که در رحم مادر خون میخوره بچه، میگه ما مثل اون بچه هستیم، ما خون تغذیه میکنیم و اون خون همون خونیست که اون مادر، مادر تو کسی که وصف معنی رو داره، داره از این خون وجود خودش ما رو چیکار میکنه؟ تغذیه میکنه و ما مانند طفلی در دامان او در حال رشد هستیم. بعد میگه کوه نور از بادش بیخود شد و برمز شد، ما چه کوه آهنیم آخر چه سنگ خاره ایم. میگه ببین کوه طور به اصطلاح مز شد، شما میدونید داستان به اصطلاح کوه طور رو میدونید دیگه، که وقتی که یاران موسی اون بزرگان گفتن که ما رو ببر تا خدا رو ببینیم و این گفتش که نه شما نمیتونید خدا رو ببینید و این حرفا، و خود موسی رفت گفت خدا یا تو خودت به من نمایان کن که حداقل من به اونا بگم. گفت موسی تو هم نمیتونی منو ببینی، تو هم قادر نیستی، من به کوه جلوه میکنم، اگر کوه تونست به سر تحمل کنه دیدن من رو تو هم میتونی. که میگن به کوه تجلی کرد خدا من و کوه نابود شد، منفجر شد به قول من. میگه که او کوه نور، کوه طور در مجاورت به اصطلاح حضور خداوند نابود شد. ما چی هستیم آخه؟ ما چرا ما تحت تاثیر قرار نمیگیریم؟ ما مگه از آهنیم یا سنگ خاره ای هستیم که تجلیات الهی بر ما نمی نشینند؟ بعد میگه یک جو از سرش نگوییم ار همه جو جو شدیم، گرد خرمنگاه چرخ ارچه که ما سیاره ایم. یکی میگه ما اگر تیکی تیکم بشیم، جو جو شدن یعنی ریز ریز شدن، میگه ما اگر ریز ریز هم بشیم به اندازه یک ریزه هم از اسرار او رو فاش نخواهیم کرد، گرد خرمنگاه و چرخ ارچه که ما سیاره ایم. میگه اگرچه که ما به اصطلاح در دور حضور او مانند سیاره به دور او میچرخیم، اما اگه تیکی تیکی هم که بشیم یک ذره از اسرار او رو بیان نخواهیم کرد. گفتش که عارفان که جام حق نوشیدن، رازها دانسته و پوشیدن، بر لبش مهر است در دل رازها، لب خموش و سینه پر آوازها. خب همچون مریم حامله نور خدایی گشته ایم، گرچه عیسی بسته این جسم چون گهواره. ببین این مقام عارف رو داره میگه، خیلی زیباست. دیگه ما مثل مریم هستیم، حامله نور الهی هستیم، چون خداوند میگه ما از نور خود در مریم دمیدیم و او حامله شد به عیسی. دیگه میگه مثل ما مثل مریمیم، حامله نور الهی هستیم، و اگرچه مانند عیسی در این جسم خاکی تجلی پیدا کرده ایم، اما نور الهی در به سلام ذات ما وجود دارد و این گهواره هم این زمین است. زمین میگه این زمین جسم عارفان را در خود دارد، اما قلب عارفان نور الهی است و هیچ ربطی به این زمین ندارد. بعد میگه از درون باره این عقل خود را، از درون باره این عقل خود ما را مجو، زان که در صحرای عشقش ما برون باره ایم. خیلی جالبه این تفسیر، مثلا توصیفی که میکنه، میگه که عقل مانند یک دژ است. میگه تو از درون این دژ عقل سعی نکن که ما رو پیدا کنی، اساسا ما در درون این دژ عقل تو نیستیم. دقت کنید، از درون باره این عقل خود ما را مجو، زن که در صحرای عشقش ما برون باره ایم. ما در صحرای عشق همون داریم
حرکت میکنیم، اصلا بیرون اون قلعه هستیم. یعنی وادی ما وادی عقل نیست، وادی حساب و کتاب نیست، ما در یک عوالم دیگه ای داریم پرواز میکنیم. حالا من در مورد با یه که از این جلسات زوم که یه بنده خدا یعقوب یادم بندازید که من وادی عقل و عشق رو براتون بگم، خیلی جالب. طرف میگفتش که با هیچ بعضی از مثلا ارتباطات رو ما با هیچ دستگاه دقیقی نمیتوانیم مثلا اندازه گیری کنیم. من حالا میخوام بگم که بله این درسته، بعضی و وقتی هم که نمیتونیم اندازه گیری میتونیم باور کنیم. میخوام بگم نه، قابل باور هست ولی قابل طبیعی نیست. حالا میگه که عشق دیوانه است و ما دیوانه دیوانه، نفس اماره است و ما اماره اماره. ببینید دقت کنید، چون عقل دیگه اونجا داشت میگم ای عقل در مقابل عقل چیه؟ جنونه، بیعقلیه، درسته؟ بعد این میگه آقا اساسا عشق دیوانه است و ما دیوانه دیوانه ایم. میگه عشق خودش دیوانه است، ما هم تازه دیوانه اون دیوانه است، یعنی دیگه ما خیلی دیوانه هستیم. خب پس برای در وادی عقل اساسا نمی گنجیم. اعمال ما، گفتار ما، کردار ما، رفتار ما، اعتقادات ما، ظاهرا اعتقادات درونی ما، نه حالا اعتقادات بیرونی که تو جامعه داریم زندگی، این با معیارهای عقل اساسا جور در نمیاد. مهم اتفاقا آدمایی که عاقل هستن حق دارن که میگن آقا این حرفا قابل تبیین نیست، قابل گفتار، قابل بسیار اثبات نیست، حقا دارم اندازه بده. میگه عشق دیوانه است و ما دیوانه دیوانه، نفس اماره است و ما اماره اماره. میگه نفس اماره است، اما مهم اینه که ما اماره اماره است. ما به همون نفس چیکار میکنیم؟ دستور میدیم. اون نفسی که میخواد به ما امر بکنه، ما به مقامی رسیدیم که امر میکنیم بران نفس امر کننده، میگیم چه کار کن، چه کار نکن، اینو بخور، اونو نخور، این کار انجام بده، کار خوابت میاد نخور، تشنت آب نخور، فقط کرد اینجور. بعد میگه که مغفر تبریز شمس الدین تو بازا زین سفر بحر حق یک بار دید، ما عاشق یک باره. این در معلومه که اون در مثلا فراق شمس قصه داره میگه، خطاب به شمس میگه که تو فخر تبریز، فخر شمس هستی، بیا یه بار دیگه برگرد از این سفری که رفتی، از ما دور شدی، به خاطر خدا یک بار اگه شدی، ما عاشق همون یه باره هست. خب اینم از این غزل فوق العاده زیبا. ببینیم که غزل بعدی جناب مولانای عزیز عاشق سالک ما چیست. شماره چند بود دکتر؟ 1594 رو خوندم، این 1595 تو گنجوره کیومرس جان. من خدمتتون سلام کردم، تشریف نداشت جواب سلام بدید. حالا عرض شرمندگی، متشکرم. خب میگه میگه سر قدم کردیم آخر سوی جیهون تاختیم، عالمی برهم زدیم و شست و بیرون تاختیم، چون براق عشق عرشی بود زیر ران ما، گنبدی کردیم و سوی چرخ گردون تاختیم. ببین ملاحظه میفهمید، این مولانا اصلا اینکه پاش رو زمین نیست، ببینید اصلا اینکه این آدم توی آسمان داره پرواز میکنه، انگار اصلا این هیچ کاری با این زمین و زمان نداره، با این به اصطلاح آنچه که در اطراف میگذره، آنچه که وابستگی های به این جهان مادیه. چون براق عشق عرشی بود زیر ران ما، گنبدی کردیم و سوی چرخ گردون تاختیم، عالم چون را مثال ذره ها برهم زدیم، تا به پیش تخت آن سلطان بیچون تاختیم. فهم و وهم و عقل انسان جملگی در ره یه بار دیگه فهم و وهم و عقل انسان جملگی در ره بریخ، چون که از شش حد انسان سخت افزون تاختیم، چون که در سینور مجنونان آن لیلی شدیم، سرکش آمد مرکب و از حد مجنون تاختیم، نفس چون قارون ز سعی ما درون خاک شد،
بعد از آن مردانه سوی گنج قارون تاختیم. دشت و هامون روح گیرد گر بیابد ذره ای، زان چه ما از نور او در دشت و هامون تاختیم. بس صدفهای چو گوهر زیر سنگی کوفتیم، تا به سوی گنجهای در مکنون تاختیم. سوی شمس تبریزی به بیشه شیج جان بوده پروانه، نپنداری که اکنون تاختیم. میبینید چقدر این شعر زیباست و اساسا پای بر زمین ندارد، تو گویی که تو آسمون داره حرکت میکنه. مردم همیشه با قدمی برور میرن، نه با پاشو میرن برور. میگه سر قدم کردیم و آخر سوی جیهون تاختیم. جیهون کنایه از اون رود معرفت الهی است. میگه ما به جایی که با پا بریم با سر حرکت کردیم، در عالم جان حرکت کردیم، در واقع در ورای آسمون داره پرواز. واقعا واقعا مرسی کیومرث جان، من گفتم شما خلبان هستید، معرفت کردم. میگه ما به جایی که با پا حرکت، با مغز، با عشق حرکت کردیم و بسوی اون رودخانه به سلام معرفت الهی هم عالمی برهم زدیم و چست بیرون تاختیم. میگه تمام عالم رو زدیم به هم و از این عالم هستی بیرون رفتیم دیگه تو اینجا نیستیم. چون براق عشق عرشی بود زیر ران ما، گنبدی کردیم و سوی گردون تاختیم. گفتش که نزدیکترین به اصطلاح سیاره در کهکشان مجاور 200 میلیون سال نوری از ما فاصله داره. یکی از علمای دانشمندان صحبت میکرد توی یکی از این جلساتی، خیلی جالبه، نزدیکترین سیاره به کهکشان ما، نه تازه به کره زمین ها، به نزدیکترین سیاره کهکشان راه شیری ما، به نزدیکترین سیاره به کهکشانی که مجاور ماست، این نزدیکترین ماستش. مثلا میشه اگه ما بذاریم کهکشان یک راه شیری، کهکشان دو مثلا فلان، این دوتایی که خیلی خیلی لبه هم مثلا به هم نزدیکن، 200 میلیون سال نوری یا 20 میلیون سال، نمیدونم، یادم نیست، کد نکنیم. حالا من فکر کنم 200 بزنم. 11.5 light years. 11.5 million light years. آره همین. خیلی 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 فاصله است. خب بس میشه از این ده میلیون. پس مروری میگه ما چون براق عشق عرشی بود زیر ران ما، یه براق اومده بود ما رو میبرد زیر پامون بود، به همین دلیل گنبدی کردیم و سوی چرخ گردون تاختیم. زدیم گنبدی کردیم یعنی جهش کردن، اسب خودشو جمع میکنه میخواد بپره از یه جا، میگن گنبدی شدن، خودشو جمع میکنه بعد یه دفعه میپره. میگه که اینجوری عالم چون را مثال ذره ها برهم زد، تا به پیش تخت آن سلطان بیچون تاختیم. ببین عالم چون و چرا، دنیایی که ما الان توش هستیم عالم چون و چراست، یعنی مثلا علت و معنی، دقت کردی؟ اینجوری میگه ما این عالم رو به هم ریختیم، به هم زدیم، ذره ذرهش کردیم، داغونش کردیم، تا بریم به سوی اون سلطانی که بیچون و چراست، یعنی خود خداست، به سوی او حرکت کردیم. فهم و وهم و عقل انسان جملگی در ره بریخت، چون که از شش حد انسان سخت افزون تاختیم. ببینید ما میگیم، ما مثلا علمای قدیم میگفتن که ما شش جهت داریم، بالا، پایین، شرق، غرب، شمال، جنوب، داشت گرد چرز ما میگفتن این شش جهت مجموعه مثلا حدودیست که انسان در این مثلا شش جهت میتونه حرکت داشته باشه، بیشتر از این چیزی رو درک میکنه. میگه که فهم و وهم و عقل ما در این مسیری که ما حرکت کردیم ریخت، یعنی دیگه بالاتر از این حدود شد، زیرا که از این شش جهت به حد انسانی ما فراتر رفتیم، یعنی به قول آقای کیومرث از آسمان هم دیگه رفتیم بالاتر. خب چون که در سینور مجنونان آن لیلی شدیم، سرکش آمد مرکب و از حد مجنون تاختیم. سینور مجنون در به اصطلاح به قول معروف چیز
وادی محدوده، محدوده مجنونان آن لیلی. میگه این وقتی که ما در عالم مجنونان آن لیلی، یعنی لیلی میشه معشوق، مجنونان میشن در واقع عشاق، میگه ما که در این وادی قرار گرفتیم، جزء این گروه شدیم، وقتی به اینها پیوستیم، سرکش آمد مرکب و از حد مجنون تاختیم، دیگه از حد عاشقی هم دیگه گذشتیم و این مرکب ما که همون براق عشق بود، چون این بالا گفت دیگه، چون براق عشق، عشق عرشی بود زیر ران ما، میگه چون این براق زیر پای ما بود دیگه از حد مجنون هم گذشتیم، این از حد عاشقی هم دیگه گذشتیم، رفتیم بالاتر. نفس چون قارون ز سعی ما درون خاک شد. آخ آخ آخ، این چقدر زیباست. بعد از آن مردانی سوی گنج قارون تاختیم. ببینید میگه ما یه نفس داشتیم، اون نفس خود قارون، خود قارون، ما با سعی که کردیم، با مراقبه ای که کردیم، با تلاشی که کردیم، با خودسازی که کردیم، این قارون رفت زیر خاک. چی؟ نفس. اون رفتیم بعد از اون رفتیم سراغ گنج قارون، یعنی در این وادی ما گنج با خود قارون زیر خاک نرفت، گنج اون معرفت الهی بود که ما به سوی اون رفتیم، یعنی ازش مثل همون جیهون معرفت الهی رفتیم و از اون شروع کردیم به صلاح بهرمند شدن. دشت و هامون روح گیرد گر بیابد ذره ای، زن چه ما از نور او در دشت و هامون یافتیم. دیگه ببین اگر یک ذره از اون نوری که همون نور معرفت که ما دریافت کردیم به خود دشت و هامون برسه، زنده میشه، یعنی از حالت جامد به سلام چه میدونم جاندار تبدیل میشه. پس بربرین ما رو ببین که رفتیم چی به دست ما، ما که خودمون زنده هم هستیم دیگه، به اون جایی میرسیم که از تا برآورم از ملائک بارو پر به اونجا هست. بعد میگه که پس صدفهای چو گوهر زیر سنگی کوفتیم تا به سوی گنجهای در مکنون تا. میگه خیلی چیزا فدا کرد، چه چیزایی؟ صدف که توش مرواریده، گوهر، نمیدونم فلان، همه این چیزها رو زیر سنگ کوبیدیم، خورد کردیم. یعنی چی؟ یعنی وابستگی های این جهان مادی رو وقتی زیر پا گذاشتیم و نابود کردیم، اون وقت تونستیم به طرف چی حرکت کنیم؟ گنج های در مکنون. در مکنون دری که پنهان است، دری که به اصطلاح دست هر کسی بهش نمیرسه، اونجا ها رفت، اونا رو به دست آورد. سوی شمس تبریزی به بیشه شیر جان بوده پروانه، نپنداری که اکنون تاختیم. میگه که ما پروانه داشتیم، اجازه داشتیم تا به سوی شمس تبریزی حرکت کنیم. میخواد بگه که این شمس تبریزی بود که ما رو لیدرشیپ کرد، هدایت کرد و در بیشه به سلام ها رو در این وادی هدایت کرد و برد به سوی اون به سلام ماوراهایی که بحثشو کرد و توضیحات خیلی قشنگی هم در بالا داد. میگه که ما پروانه داشتیم، یعنی که ما یک لیدر داشتیم و مجوز داشتیم و او ما رو هدایت کرد تا به اینجا ها برسیم برسیم. میخواد بگه که هر کسی هم همینطوری نمیتونه حرکت کنه و به هر جایی هم برسه، به اصطلاح نیاز به پیر طریقت داره تا برسیم. خب اما میایم سراغ غزل بعدی 1595 من خوندم، 1594 رو خوندم، حواسم نیست، نمیدونم نخوندم نه. خب من حالا میرم 1594 رو. چرا دیگه خوندم دیگه، چرا میگید بله اونو خوندیم برو. ببین من از خود بی خود شدم، شما هم از خود بی خود شدی، یادتون رفته که بابا ما خوندیم اینا رو. من اصلا هنوز مشتاقانه دنبال یک غزل دیگه دارم میگردم. ببین تو رو خدا. خب اما میایم حالا سراغ آره گم شد در آن جهان که منم. واقعا گم شدیم ما هم. خب خوبه، البته من اینو به فال میگیرم.
اما بیام سراغ جناب حافظ زیبا و زیبا سخن. به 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 به. از اون غزلهای خوشگلش هم اومد انصافا. دقیقا غزل شماره 233 و 234. حالا میبینید که از آسمان مولانا میخواییم بیاییم بریم کجا میبسیم. میگه دست طلب ندارم تا کام من برآید، یا تن رسد به جانان یا جان زتن برآید. بکشای تربتم را بعد از زفات و بنگر، که از آتش درونم دود از کفن برآید. بنمای رخ که خلقی واله شوند و حیران، بکشای لب که فریاد از مرد و زن برآید. جان بر لب است و حسرت در دل، که از لبانش نگرفته هیچ کامی، جان از بدن برآید. از حسرت دهانش آمد به تنگ جانم، خود کام تنگ دستان کی زان دهن برآید. گویند ذکر خیرش در خیر عشق بازان، هر جا که نام حافظ در انجمن برآید. ببینید حافظ چی میگه. اینا مثل مولانا است. مولانا پروازشو کرده و رفته به اونجاها، یه جایی هم رسیده خدا وکیلی تو اون غزلیاتی که واسمون خوند. اینجا میگه چی؟ حافظ هم تو همون وادی داره حرکت میکنه. میگه دست طلب ندارم تا کام من برم، یا تن رسد به جانان یا جان زتن برام. یعنی میگه بگه من پا به جفت ایستادم و منم دارم که این مسیر چیکار میکنم، حرکت میکنم، پای جونم هم وایسادم. بکشای تربتم را بعد از وفات و بنگر، که از آتش درونم دود از کفن برآید. میگه من قدر مشتاقم که حتی اگر نرسیده باشم و بمیرم، آتش درون من همچنان باقی است. باورت نمیشه بعد از مرگم تربتم رو باز کن، وقت میبینی که از درون به اصطلاح کفن من داره دود هنوز بیرون میاد و این همون آتش عشق است. بنمای رخ که خلقی واله شوند و حیران، بکشای لب که فریاد از مرد و زن برآید. میگه ببین یه لحظه خودی به ما نشون بده تا جمله بینندگان خلق چی بشن؟ واله و حیران بشن. و لبتو باز کن، یه کلام فقط بگو تا فریاد از مرد و زن به پا خیزه. دیدید یه وقتا یه کسی یه شعر زیبا میخونه، یه هم میگن آه، انگار که به قلبشون میشینه این کلام، این حرف، این سخن، و فریاد از دل بر میکشه. میگه جان بر لب است و حسرت در دل، که از لبانش نگرفته هیچ کامی، جان از بدن برمیاد. میگه ما از یه چیز نگرانیم و آن این که نکنه جان از بدن ما بیرون بره و ما هیچ کامی از لبان او نگرفته باشیم. این بدترین چیزه. من که معتقدم حافظ اون کام رو گرفته. دیگه از حسرت دهانش آمد به تنگ جانم، خود کام تنگ دستان کی زان دهان برآید. یه از حسرت دهانش آمد به تنگ جان. یه جان من به تنگ آمد. از چی؟ از حسرت دهان، از زیبایی سخن، از زیبایی لبان. خود کام تنگ دستان کی زان دهن برآید. هیهات میخوره که کی میشه که ما این کام خودمون رو از این، ما که تنگ دستیم، پول نداریم، ما که بضاعتی نداریم، بضاعت ما فقط طلب ماست، فقط اشتیاق ماست، کی ما میتونیم اون برسیم؟ گویند ذکر خیرش در خیر عشق بازان، هر جا که نام حافظ در انجمن برآید. حالا اگر به هیچ جا هم که ما نرسیم و هیچی هم گیرون نیاد، در خیل عشق بازان، یعنی در سپاه عشق بازان، هر جا که اسم حافظ بیاد ذکر خیری از او خواهد شد، که بله ایشون هم یکی از مشتریان وادی عشق بود، که واقعا هست و اینم
به اثبات رسیده بعد از این همه سالی که از درگذشت حافظ گذشته، که انشاءالله خداوند روح او را در بهشت بعید خودش آرام بده، در مجاورت خود و لذت ببره از حضور وجود خداوند. میگه که از شماره 234 میگه چو آفتاب می از مشرق پیاله برآید، زباغ عارض ساقی هزار لاله برآید. چه تصویرسازی زیبایی! واقعا بشینید فکر کنید، آدم میتونه به این زیبایی تصویر کنه که به اصطلاح جام باده رو در نظر بگیره و بگه که آفتاب از مشرق باده به اصطلاح طلوع. بعد توضیح، نسیم در سر گل بشکند کلاله سنبل، چو از میان چمن بوی آن کلاله برآید. حکایت شب هجران نه آن حکایت حالی است، که شمیز بیانش به صد رساله برآید. ز گرد خوان نگون فلک طمع نتوان داشت، که بی ملالت صد قصه یک نواله برآید. به سعی خود نتوان برد پی به گوهر مقصود، خیال باشد که این کار بی حواله برآید. گرت چون نوح نبی صبر هست در غم طوفان، بلا بگردد و کام هزار ساله برآید. نسیم زلف تو چون بگذرد به تربت حافظ، ز خاک کالبدش صد هزار لاله برآید. گفته بودم همیشه که این انصافا این حافظ وقتی که شعر میگه انگار که با گونیا و به سران نقاله و ابزار مهندسی این کلمات رو میچینه در داخل این شعر. یه کلمه شو نمیتونی جا به جا کنی، خدا وکیلی یه کلمه شو نمیتونی جا به جا کنی. میگه چه آفتاب می از مشرق پیاله براید، زباغ عارض ساقی هزار لاله براید. دقت کنید، این می وقتی توی جام میریزن، درسته طرف با یه به اصطلاح چه میدونم حالا ساغر می داخل ساغره، و اون کسی هم که میخواد می بخوره جام رو در دستش گرفته و او از ساغر به داخل جام می بریزه، پس من بر این جام هم تو که پر میشه آروم آروم میشه، میشه میاد بالا، درست مثل خورشید که آروم آروم میاد بالا و خودشونشون بیده. بعد میگه زباغ عارض ساقی هزار لاله برآید. این چهره ساقی تو این جام چی میشه؟ میفته، یا تلالو این جام سرخ رنگ به صورت خود ساقی هم چی میشه؟ مثلا باستاب میکنه. چهره ساقی هم چی میشه؟ مثل لاله‌زار میشه، سرخ میشه. حالا یا تبلور اون جام باده است که مثلا سرخش تو صورت ساقی میفته، که ساقی هم یک مثلا زیواروی سفیدروی هستش گلگون میشه، یا خود اون ساقی هم داره مثلا از این شراب میخوره و هم رنگش سرخ میشه. میگه پس برابری وقتی که این جام باده پر میشه، تلالو این در چهره ساقی هم چی میشه؟ دیده میشه. نسیم در سر گل بشکند کلاله سنبل، چو از میان چمن بوی آن کلاله برآید. اولا این سنبل که یه گله، اما کلاله چیه؟ کلاله به اصطلاح یک بخشی از اندام ماده گله. شما میدونید که گل اندام نر داره، اندام ماده تو گل، هر گلی مال میوه اندام نرش پرچم و بساگه که دانه‌های گرده توشه، اندام مادهشو بهش میگن خامه یا مادگی در فارسی بهش میگن. بعد این سه تا بخش داره معمولا، یه بخش بالای بالاش کلاله است، همون جاییست که دانه گرده نفوذ میکنه و وارد به اصطلاح این اندام ماده میشه، بعد میگن خامه اون ساقه هست، بعد تهش یکم بزرگ میشه، گرد و بزرگ میشه، بهش میگن به اصطلاح مادگی، که اون محلی است که تخمدانه در واقع، که مثلا این مسیر رو دانه گرده عبور می‌کنه، میرسه به اونجا، بعد با اون مثلا
سلول ماده آمیزش میکنه، اونجا ایجاد به صورت جنین میشه که بعد اون تبدیل به میوه میشه که حالا اون که شما میل میکنید، اگر گل تبدیل به میوه خواهد بشه. و یا اینکه حتی تو گل روز هم شما دیدید وقتی که گل برگاش میریزه، اگر بهش دست نزدید یه چیز گرداله میوه گرد میده که اون همون میوه در واقع روز، در واقع همین روزی که ما فقط به گلش توجه میکنیم اون میوه هم میده. در از طریق همون بعضش هم اون گلها تکثیر پیدا میکنه. خواستم اینا فقط یه اطلاعات جانبی در بخش گیاهشناسی داشته باشید. میگه نسیم در سر گل بشکند کلاله سنبل، چو از میان چمن بوی آن کلاله برآید. میگه وقتی که بوی کلاله تو میاد در میان چمن، دیگه نسیم میزنه تو سر کلاله سنبل. سنبل دیگه جایگاهی نداره، بویی نداره و تحقیر میشه در مقابل بویی که از کلاله وجود تو میاد. حکایت شب هجران نه آن حکایت خالی است، که شمعیز بیانش به صد رساله برآید. میبینید که ببین این شب هجران تو میاد. سعدی هم راجع به هجران چه حرفایی میزد، گفتش که هجران از مرگ سخت‌تره. یه حکایت شب هجران نه آن حکایت خالی است، که شمعیز بیانش به صد رساله برآید. میگه این شب هجران خیلی قضیه پیچیده است، خیلی قضیه سختی است که حتی یک کوچولوش بخوای توصیف کنی بعد 100 تا مقاله بنویسی براش که بگی چقدر این به اصطلاح سخته، چقدر مثلا نمیدونم جانسوزه و قصلات. بعد میگه که زگرد خان نگون فلک طمع نتوان داشت، که بی ملالت صد قصه یک نواله برآید. نواله یعنی یه تیکه نون دیگه، میشه یه نواله یه تیکه، یا یه تیکه کوچولوی غذا میشه یه نواله غذا. خب واحده مقدار کم و کوچک و بی‌ارزش. میگه از این خان نگون فلک، منظورش کل جهان آسمان که شما نگاه بکنید که حالت گنبدیه و کل جهان هستی و این خان نگون فلک گرفته. دیگه میگه زگرد خان، خانم به معنی سفره، خانه سرنگونه فلک، نمیتونیم این طمع رو داشته باشیم که بدون کشیدن 100 تا قصه یک نواله به شما بده. یعنی چی؟ یعنی برای این که بتوانی از فلک، از آسمان چیزی دریافت کنی، باید انتظار داشته باشی که بسیار بسیار ملالت بکشی و قصه بخوری و یک نواله‌ای به تو بدهد. خب به همین دلیل هم میگه که من تا جان دارم دست از این کار بر نمیدارم تو غزل قبلی خاطر همین میگفت دیگه، تا کام من برایم. خب به سعی خود نتوان برد پی به گوهر مقصود، خیال باشد که این کار بی حواله برآید. میبینید که ببین فکر نکنید که فقط میتونیم با تلاش خودت به این بسیار گوهر مقصود برسی. بله این شرط لازم است ولی کافی نیست. شرط کافی وقتی که یه حواله ای هم بهت میدن که بری بگیری. البته حواله هم وقتی ببینن دل پاک و صادق داری بهت میدن، اینجوری نیست که ندن. پس بربری دیگه فکر نکن که فقط حالا با مراقبه و این کارهایی که میکنی میتونی گوهر مقصود رو به دست بیاری، ولی میتوانی به شرطی که یه حوالهی هم بهت بدن و مجوز بده. همون که گفت پروانه، مولانا گفت پروانه داریم ما، این پروانه رو بهت بدن بعد در اختیارت هم قرار بدن. فقط وقتی بهت میدن که قلبت پاک باشه و بدونن که صادقی در این مسیر. بعد میگه گرد چنوه نبی صبر هست در غم طوفان، بلا بگردد و کام هزار ساله برای. و این دقیقا همین حرفی که من زدم، من خیلی ساده و به اصطلاح معمولی حرفامو زدم. حافظ ولی در نهایت زیبایی و فصاحت و کرامت اینو به حرف همین حرف من رو زد. چی گفت؟ گفت ببین اگر مثل نوح نبی صبر داری در غم طوفان، یعنی نگران، میتونی غم طوفان رو به اصطلاح تحمل کنی. نبی به اصطلاح چیست؟
حضرت نوح وقتی که با یارانش رفتن داخل کشتی نشستن، یعنی درست مثل یه قوطی کبریتی بودن که تو اقیانوس بودن دیگه، با هر موجی بالا میرفتن و پایین میمدن و این برمیخوردن و اون برمیخوردن و اصلا نمیدونستن به کجا دارن میرن و مدنهای طولانی در مثلا روی آب بودن، اصلا نمیدونستن به کجا دارن میرن. اما چی بود؟ صبر داشتن، تحمل کردن، از خطرم نترسیدن و رفتن. بعد میگه بله، وقتی که این کار کردی بلا بگردد و کام هزار ساله برآید، مشکلات از بین میره و اون کام به صلاح هزار سال تلاشی که نوح میکرد برای اینکه مردم به ساحل نجات برسونه رسیدن و نجات بدن و در واقع اینم اون رسیدن اونا به اون ساحل نجات و رسیدن عارف، رسیدن به ساحل معرفت الهی و در لقاء خداوند قرار گرفتن. نسیم زلف تو چون بگذرد به تربت حافظ، سخاک کالبدش صد هزار لاله برآید. میگه اگر نسیم زلف تو، همون معشوق شده میگه، فقط نسیمش بر خاک حافظ بگذرد، حالا دیگه خدا حافظی چی، اگر این بر مثلا بر خاک حافظ هم بگذره، هزار تا لاله سرخ از اون چی میشه، رویش میکنه و بیرون میاد که مثلا بیانگر عشق جاویدان حافظ است نسبت به معشوق ازلی و ابدی. خیلی ممنونم که منو تحمل کردید، متشکرم که حضور داشتید تا آخر و امیدوارم که براتون به اصطلاح خوب بوده باشه و آموزنده بوده باشه و این صدای بد من رو هم تحمل کردید، ازتون متشکرم و ممنون هستم. مرسی. آقای دکتر، میخواستم بگم که من این آرامش و خوشحالی درون رو که پیدا کردم از رنج‌های فراوان گذشته بوده که این گنج رو پیدا کردم. من در جریان من در جریان اونها هستم. بله بفهم. بله، عرض کنم که پسرم هم که دکتر روانشناسی تشویقم که من 5 قسمت از زندگیم، البته یک صدم زندگی رنج های گذشته رو بازگو کردم و در یوتیوب گذاشتم که به این خاطر که دیگران از تجربه های من استفاده کنن، چون هر انسانی میاد به این دنیا و میره، به نظر من این بهترینه که از خودش یه اثری بذاره، که چون من همه انسان ها رو دوست دارم و دلم میخواد اونهام به این آرامش و خوشحالی درون برسن، اینه که در توان خودم هر چی بود انجام دادم و چه در کتابام و چه در این شرح حال زندگیم که چطور می شود از رنج گنج ساخت. 100% بسیار عالی. خدا من شما رو حفظ کنه. حتما تشکر. یوتیوب وقتی بزنم خانم پرنیا، پرنیا رازی، این یوتیوب ها رو میبینن چون لینکاش مثل خود منم میاد و من یادتون باشه که خانم رازی اون مسئله یه پروانه و حواله رو یادتون نره ها کرده سلام پروانه چی؟ متوجه نه پروانه حضرت مولانا و اون حواله حضرت حافظ یادتون نره ها. اون حواله ای که شما انشالله اون حواله رو دریافت کردید که به اون هم دریافت کردن که به جوش، یعنی اون بوده و و و و معرفت الهی سروان باید اعطا بشه، دست یافتنی نیست. میشه قلب اگر آمادگی داشته باشه انشالله که دریافت میشه. بله، خیلی ممنونم از لطف دوستان. نکته ای هست بفرمایید؟ متشکرم. قربونتون برم. نکته ای که دکتر اگه اجازه بفرمایید، جسارتا راجب اون سحر گفتین و اینا، بله خیلی خلاصه یه بحث 5 دقیقه‌ای ولی در 30 ثانیه جمع‌بندیش کنم. در این 24 ساعتی که در کره خاکی هستیم، هر زمانی خاصیت خودشو داره و در اون ارتباطی که با مبدأ برقرار میشه
خاصیت‌های خودش داره و بهترین زمان برای اون ارتباط برقرار کردن اون سحری در اون زمان سحره. بله. و که حافظ هم میگه سبا در سحر، الان مولوی داشت میگه، و تکنیکالش هم اینه که بازم در 15 ثانیه دیگه، چون در موقعی که ارتباط بر مبدا میخواد برقرار بشه در حال عبادت و و و و اون یینگنگ وجود، مثبت منفی وجود، همون که گفتی نفس اماره وجود و هستش، اون که مردم بیدارن این منفی هم تو جو زیاده، اون که سهر از همه خوابن جو روونتره برای ارتباط. من یه توضیح کوچیک همه میگم، حافظ میگه، مولوی میگه، اصلا خود شما که من میدونم مرتب سهرها چیز میکنین و هر کسی که تجربه کرده باشه میگه که راحت تر وصل میشه در موقع سهر. خیلی ممنونم، تذکر به جای آقای کیومرس. خیلی خوب دوستان عزیزم، پس من دیگه خدمت خداحافظی میکنم، ازتون تشکر میکنم، ایشالله که در پناه حق باشید تا هفته آینده که با هم دیگه صحبت کنیم و بعد راجع به اون قصیه یه به اصطلاح مثنوی هم با هم تصمیم گیری بکنیم، یه خورده روش فکر کنید، من در جریان هستم. خیلی متشکرم، خدا نگهدار. شما درد نکنید دکتر. خیلی ممنون، تشکر.